بفهمیم که صدا به کدام شکل است. خوب، امیدوارم انشاءالله که صدا و صورت به شکلی خوب انشاءالله که هست. خداوند برنامه را به شکل خوبی انشاءالله که بگذرانیم، هیچ خلالی در آن پیدا نگردد. خوب، در یوتیوب برنامه انشاءالله که هست به شکل خوب و فعلا برنامه را در فیسبوک در فیسبوک بله نشر شد و در اصلاح تیوی و در کانال هایی که گروه هایی که هستند نشر می شوند. برادران و خواهران و بیننده که مشکل دارد در یوتیوب میتواند که در فیسبوک به شکل آرام به شکل خوب چنانه که در یوتیوب هست به همون شکل انشاءالله که در فیسبوک هم برنامه را ببیند. تنها و تنها داخل شدن به فیسبوک و صفحه هایی که ما هستیم پیدا نمایند انشاءالله که برنامه را تماشا کنند. خوب، درست. خوب، اگر هر خلالی باشد در رفت برنامه انشاءالله که نویسید تا بتانیم اصلاح کرده قبل از آغاز برنامه. خب، قبل از اینکه برنامه را آغاز کنیم در گذاشتن لایک ها کوتاهی نکنید بیننده گرامی، چون لایک ها شما سبب بیشتر آگاه شدن مردم از وضعیت و قضیه که قضیه یعنی همین مهاجران است و وضعیت باید ما اگر حکومت جمهوری در فکری ما و شما نباشد پس ما باید در فکری خودمان باشیم، دیگر هیچ کسی در فکری ما و شما نبوده است. پس به همون خاطر یعنی نشر کنید برنامه را تا اینکه افراد بیشتری از حالت و وضعیتی که فعلا در روسیه و خاصتا برای شهروند تاجیکستان سایه گسترانده است همونا باید بیشتر و خوبتر فهمند تا اینکه قبل از مشکلاتی که به سر ما و شما می آید قبل از آمدنش اگرچنده که از علم غیب تنها الله آگاه است ولی با اون تحلیل هایی که در سیاست های کشورها هست از آنها با هم یعنی تحلیل کنیم و وضعیت یعنی بفهمیم. تنها کشوری که سیاستش بازگو شونده نیست تاجیکستان است، دیگر کشورهای دیگر دنیا تماما سیاستاشون از قبل اتخاذ شده است. خوب، رب اشرح لی صدری و یسر لی امری واحلل عقدة من لسانی یفقهوا قولی. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بیننده عزیز و گرامی، چنانه که از عنوان برنامه برایتان معلوم است، برنامه‌ای که امروز می‌خواهیم تقدیمتان نماییم روسیه تاجیکان را به افریقایی ها به یعنی آسیایی های منظور پاکستان و هندوستان و بنگلادش و این چنین به کوریایی ها عوض کرد، یعنی تاجیکا را یعنی به کشورهای دیگر یا اینکه افرادی که از شهروندان کشورهای دیگری دنیا که از اونها یعنی فایده بیشتر میتونه به دست آورده نسبت به تاجیکا یعنی عوض کرد و این سیاست باید که تا سال 2028-29 تقریبا یعنی که تمام کشور روسیه را فرا بگیرد و بعضی از قوانینی که در روسیه خاصتا بعضی از ولایت ها یا بعضی از اوبلاست های روسیه به تنهایی توسط دومه های ولایتیشون قبول شد در مورد اینکه قبول نشدن تکسیس، قبول نشدن مثلا اونانی که بر کارهای توریست مثلا گید ها هستند در منطقه هایی که در اونجا مثلا میتونه که تاجیک هر شهروند یعنی که کار کند
اونها را حتی یعنی با مشکلات مواجه کردن که دیگر نمیتونن کار کرده. در حتی بعضی از کشورها را دیدم که سبحان الله حتی براننده اتوبوس تاکسی هم براشون مشکل است که دیگر نمیتونن به جای جمعیتی، مثلا چون که تاجیک در سنت پترزبورگ بود، راننده اتوبوس بود و خب چند سمین کار کردگی بود و رفت در داخل آب زد و چند نفرم کشته شد در آن حادثه. وقتی که یک تاجیک همین مشکلات اگر چند شهروندی روسیه رو داشت ولی تاجیک بود، بدبختیش همین است که تاجیک بود. من بخاطر بسیاری از کارگران تاکسی ها و یعنی که общественный ترانسپورت یا همون مواصلات جماعی یا این که همون اتوبوس ها و چیزهایی که نقل جماعی هستن اونها را با یک موانع روسیه در اتخاذ قرار برای دادن برای آنها کار یا در تاکسی پارک ها یا اینکه در همون وضعیت و منطقه هایی که در اونجاها یعنی تاجیک ها میتونن کار کنن یک قیودات وزمین برای آنها یعنی که صادر نمود که این دلالت بر آن میکند که آینده برای شهروند روسیه که حتی تاجیک است بسیاری از مشقت ها براشون یعنی که اتخاذ شدگی است و این وضعیت از بدتر میکند. طبق آمارهایی که از روسیه با یعنی که وسایل اخبار عامه یا شبکه‌های اجتماعی پهن و درج خورده است که هر روزها آنها را میبینیم، در اونجاها حدود 35 میلیون یا 32 میلیون یعنی که مهاجر در عموم پتنت خریدگی هستند و بعضی امور دیگر حتی زیر 5 میلیون هم یعنی که همون پتنتی که برای مهاجران داده می شود یعنی گرفتگی هستند و با این عدد حدود تقریبا از 3 میلیون بیشتر اونانی که یعنی RVP یا این که همون временні прописка یا این که همون یک حجتی که قبل از گرفتن شهروندی هست اون نداشتگی ها هستند که اونها هم تقریبا خوب در روسیه خوب زندگی میکنند ولی وضعیتشون نه خوب است نه بد است، یعنی بیچاره زمینه اعراف قرار دارن، خوب همونند شهروند نیستن یعنی ولی وضعیتشون تا حالا هم بسیاری از اونها خطی که صحبت میکنه میگه با ما برخوردشون یعنی که نه آنقدر خوب هست. اگر صاحب کار باشد خودش یگان کار پیدا کند و بکند خب دیگر اون دیگر مسئله است، ولی اگر در حالتی که اون یگان کار نداشته باشد و بخواهد کار کند بسیار مشکل است. حتی برای دادن خانه به تاجیک و برای مثلا مهاجر تاجیکستانی وقتی میپرسن که تو کی هستی، وقتی گفت من شهروند روسیه را بدنش براش نمیپرسن پناتسانال نستی میگه با یعنی که ملیت یا قومیت تو کی هستی، از کدام مردم هستی. وقتی گفت که مثلا تاجیک هستم یا این خب مشکلات براش شروع می شود، حتی خانه براش نمیتیه. وقتی که ما در قضیه همین مسئله که چرا روسیه این قدر مهاجری که در روسیه هستند خاصتا از تاجیکستان که در اروپا وقتی که ما نگاه میکنیم و زندگی میکنیم برای مردم حکومت های این کشورها اینتگراسیا یا اندماج یا اینکه پیوست شوی یا ادغام همین شهروندانی که از خارج آمدگی هستند با شهروندان خودشون یکی از اولویت های کاری یعنی که همون مقامات های مهاجرت هست. یعنی در هر دولت اروپایی که هست اولین چیزی که میخواهند که شهروندی که با این کشور آمده است یا اینکه اقامه بود و باش دریافت نموده است برای او حتمی هست که حالت اندماج یا ادغام یا اینتگراسیا را باید که بگذرد. مثلا قانون براش می آموزند، انا این قانون است، انا این به این شکل است، تو باید اینا را قبول داشته باشی، مخالفت با این قانون ها عمل نکنی، فرزند تو باید تحصیل کنه، تو باید به این شکل کار کنی، انا این قانون ها را باید رعایت کنی. بعد از اینکه قانون را برات آموختند و فهماندند که وضعیت به همین شکل است، برای آموزاندن زبان یعنی که با تو کار میکنن، حتی زن مثلا خودت است اگر چنده که در هر سن سال باشد حتما برای گرفتن یا آموختن زبان یعنی با همون شهروند کار میکنن تا اینکه اون
زبان همون کشوری که زندگی دارد باید از خود کند تا مشکلات یا موانعی در کارهاش نباشد. مثلا حتی A1 یا اینکه A2 B1 به خاطر سطح زبان در اینکه تو بخوای یگان مثلا استاژ یا اینکه یگان Ausbildung شونه که در آلمان میگن، در ما مثلا خیلی که برای کار کردنی در پروفسیا یا اینکه اختصاصی که میخوای تو بخونی در اونجا بعضی کورس‌های 6 ماهه هست، بعضی کورس‌های 10 ماهه هست، بعضی از کورس‌های یعنی که از اون فرقیت کننده هست. یعنی حتما تو باید درجه زبانت به شکلی باشد که همون درسی استادی که برات میتیم مثلا تو میخوای بعدکار باشی اون مشکل نداره، تو میتونی که در یعنی که برق کار کنی. تا 6 ماه یا سال 2 ماه میآموزن، در وقت آموزانیدن حتی برای تو معاش میتین تا اینکه مشکلی برای خانوادت پیدا نشه. اگر با زن فرزندت باشی در آلمان هم Ausbildung به همین شکل هست که در یعنی که دوره های آموزشی گوناگون برای تو میگذارن و پس از این که تو تمام کردی دانشگاه همون PTU واره گفتنی گپ همون اختصاص تا که گرفتی برای تو دیگه کار پیدا میشه 2000 2500 3000 به هر شکل. ولی برای اینکه تو Ausbildung یا که همون استاژ یا هم پروفسیا را PTU را بخونی تو باید دوره زبان تمام کردگی باشی. هم دوره زبانی که وقتی استاد با تو صحبت میکنه تو گپ زده بتونی و موضوعش بفهمی و همچنین امتحان همونه داده بتونی تو اینکه دیپلم برای تو بتین و تو بتونی شرکت کشی، تو بتونی در هر کجای کار کنی. یعنی این قانون اینتگراسیا یا اینکه اندماجی که در کشورهای اروپایی یعنی که بسیار دیده می شود و این وضعیت و این قضیه یک قضیه هست که عمومی نیست. البته از نگاه عمومی مثلا بعضی از افرادی که اونها تحصیل میکنند اونها در کاتگوری دیگر داخل میشوند، بعضی از افرادی مثلا شکل‌های قبولی و پذیرش که اونها مشکلات با زبان ندارند دانشجو یا اینکه همین حتی اولی اونانی که کار میکنند اونانی که مقصد یعنی مهاجر هستند در عموم در مورد اندماج و در مورد پناهنده بودن یا اینکه در مورد کارجو یا که کار میکنند اینها یک هستند. یعنی همه اینها باید در حجت اگر به شکل‌های گوناگون باشند ولی در مسئله اندماج یک هستند. باید حتما قانون‌ها رعایت، زبان آموخته شود. تمام اینها هست که این اینتگراسیا میگن. ولی این همه سخنانی که من تا اینجا گفتم به خاطر اینتگراسیا بود. ولی تاجیک در روسیه اینتگراسیا شدگی هست. زبانش میدونه تا جای نظر به افریقایی، نظر به هندو، نظر به پاکستانی، نظر به نمیدونم یعنی که کوریایی. ولی باز هم تاجیک امروز شد نادرکار و بجای این مردمانی که همون اینتگراسیا را ناگذشته هستند همین از دولت هاشون میارنشون در حال براشون یعنی که حجت هاشون درست میکنن و اشکارشون میکنن برای مرحمت کار شروع کنه. یگان مشکلی نیست برای اونها یعنی که پتن هم مرا یگان مشکلات برای اونها نیست. چرا؟ چون اونها گفتی اما مردم تاجیکی کوزه نو آوش خنکی کوزه نو کی هستن اوشون خنک است. انا بعد میبینی که در بالا تریلیبوس مثلا هندو رفته است، پاکستانی رفته است، افریقایی در بالای اتوبوس در بالای تریلیبوس رفته است. یعنی میبینیم این چیزها را. ولی چرا؟ چون اونها اندماج یا اینکه همون اینتگراسیا را در فدراسیون روسیه نگذاشتن. اما باز هم برای حکومت روسیه اونها مهمتر از تاجیک و ازبک و مهاجران کشورهای پس شوروی که 76 سال ظلم کردند، ما را استثمار کردند، در زیر سیطرهشان درآوردند و حالا فعلا دیگر ما نالازمیم. چون که در فرانسه مردم مثلا الجزایر است یا مردم مثلا مغرب یا مراکا هست یا تونس هست، اینها با زبان فرانسوی بدون مشکل صحبت میکنند. یا بسیاری از کشورهای افریقایی که اونها مشکل در زبان ندارند، در مکتبای میانه‌شان زبان میخوانند. ولی در اینجا تغییراتی که چنانه که روس‌ها با تاجیک‌ها دارند اینها با یعنی این با در حجت یا دکومنت ممکن براشون نتیان یا که یگان چیز کمی این طرف و طرف باشد، ولی در مسئله تبعیضی نژادی براشون هیچ مشکلی وجود ندارد. آزادانه زندگانی میکنه، آزادانه کار میکنه، شرکتش میکشاید، یعنی که براحت کارش انجام دادن میگیرد. همون کشورهایی که در مستعمره فرانسه بودن چون الجزایر، چون مغرب، چون تونس، چون کشورهای دیگر افریقایی، میبینیم که اگر شما رفتیم ما را یعنی که استعمار کرده، نتیجهش همین است که ما دیگه در اونجا کار نداریم، وطنمون پیش نرفت. ما اکنون فعلا یعنی که آمدیم وطن شما، اینا هم دیگه اگون گپ ندارن،
اونها در مسئله اندیماج یا اینتگراسیا در یعنی که رده های بالا میستن. چرا زبان را میدونن، عرف و عادت فرانسوی را میدونن، چون خیلی که ما عرف و عادت روس ها را میدونیم، همین مردمایی که زیر استعمار کشور فرانسه بودن یعنی که به همون شکل زندگانی میکنن، هیچ مشکلی برای اینها وجود ندارد. چرا؟ چون که اینها یعنی که میدونن چی گپ است. اما روسیه یعنی که همین اینتگراسیایی که تاجیک مدت 80 سال 90 سال گذشتگی همیره از بین برد و لازم ندارد. چرا؟ چون که در اینجا یک چیزی بعضی از محلل ها یعنی که یک مسئله را پیشنهاد کردن و بازگو میکنن در قضیه به خاطر چی روسیه یعنی که مهاجر تاجیکه به عوضش افریقایی و کوریایی و یعنی که پاکستانی و هندی را عوض کرد خط بنگلادشی، ولی تاجیکه یعنی که یک قشر آسیب پذیر در روسیه در مشکل ترین عادی ترین حالت باید دپورت شود. حتی پلیس تاجیکستان قطع شرطنامه کرده رحمانوفی ملعون تا اینکه در روسیه بیاید با تاجیک هم بتیه. پلیس روسیه خودش کمی، باز پلیس تاجیک باید بیاید مهاجر تاجیک در روسیه تفتیش کنه تا اینکه براش مشکل بسازه. انا این است یعنی آن چیزی که حکومت امروزه کشور با تاجیکا یعنی که با ما و شما انجام میتید که این دلالت بر چی میکند؟ دلالت بر یک بی نظام بودن، دلالت بر یک در فکری شهروند نبودن حکومت کشور ما و شماست. پس روسیه چرا این کار کرد؟ چی فایده میگیرد؟ یک تاجیکی که زبان روسی را میداند، با فرهنگ روس آشنا هست، لااقل پدرش کار کردگی، باباش غلام روسا بود، زندگی کردگی، رفت است آمد است، یعنی میدونه فرهنگ، هیچی ندونه، 50-60% میدونه. اما افریقایی زیروه، اما هندو، پاکستانی، کوریایی نولای، صفرای، یعنی هیچ از فرهنگ روسا آگاهی نداره، ولی بازم با کار قبولشان کردن کار کرده ایستن. میدونید برای چی؟ به خاطر اینکه هندو یا پاکستانی نمیارد زن و فرزندی خودش از بنگلادش، از کره، از هندوستان، از یعنی که اینجاها زن و فرزندش نمیارد به روسیه و خودش همچون یک قوه کاری غلامی به هیچی میآید کار میکنه و خوب دیگر به همین شکل برمیگردد میرود، یا اینکه به مانند غلام در روسیه کار میکند. مکتب های روس ها را استفاده نمیبرند فرزندش. اگر یگان دختر روس قطیش باشه، یگان فرزند ایو تولد شود، خوب دیگه شهروند روسیه است، یعنی که اون از شهروند او فرزندش که مثلا مادرش روس است هیچ مشکلی برای روس برای دولت نمیشه، چون با گنفانی روس ها را به قوت میکنند، باز سلطت آماده میکنند برای جنگ‌های آینده و کشورکشی‌های پوتین. یعنی هیچ مشکلی برای اون جوانی که از دیگر کشورها میآید به روسیه و با یک زن روس یعنی که زندگی میکند و از اون فرزند پیدا میشود، این به منفعت دولت روسیه است از اینکه تاجیک میآید کار میکند و میخواهد که حلال زن و فرزند خودش از تاجیکستان بیارد تا اینکه در روسیه زندگانی کند. مکتب یعنی که تاجیک ماشاءالله 4-5 فرزند دارد، روسیه فرزند دارد و با همون مثال میآید در یک منطقه اگر 10 تا عائله تاجیک باشه، پس بدونیم که یک صنف 2 صنف پر تاجیکه، یعنی که اگر 2-3 تا روس باشه دیگرش تاجیکا میشوند. پس این مسئله از نگاه مثلا اشورانس یا اینکه همون استراخوفکا، از نگاه طبی، از نگاه یعنی که همون یعنی که استراخوی کمپانی که دارد، از نگاه اون، از نگاه معارف یعنی که مکتب، از نگاه دیتسات، یعنی که کاری برای دولت مشکلات بیشتر به بار میآورد. پس به همون خاطر عطلیقاش یعنی که به عطاش به لیقاش بخشیدن، میگه تاجیک در کار نیست. چرا؟ چون که باروش نمیتونن که قانون منع کنن که زن فرزند آوردن نمیتونه، هیچ چیز غیر قانونیه. یگانه راهی که میتونن بسته اینه تاجیک از بحرش میگذری، تمام دیگه، اونا با بنگلادشی، اونا با کریگی، اونا با یعنی که افریقایی عوض میکنی و در جای اونها را میاری تاجیک یعنی که عطاشا بالیقاش میبخشی، میگوی تمام یک کار کنی که دیگه پتنشان نتیه، با هر راه
مشکلاتی که کرد درها براش مشکل کنه، دیپورتشون کنه، 35 ساله، 40 ساله، 25 ساله، یعنی که از روسیه بیرونشون کنه. و تاجیک بشورا نمیدونه چی گناه کرده است. بعضی زن و فرزندش در روسیه است، خودش عقب خوردگی دیپورتش کردن، رویش کردن، زن و فرزندش در روسیه تحصیل میکنه، دیگه میدونه که دیگه چیکار کنه. اویله ها به هم پوشیده ایستن. با یک واقعا وضعیت خیلی بد مهاجر تاجیک آورده است، رسانده است. و دیگر مسئلهش از نگاه مسلمان بودن است. آیا پاکستانی و هندی مسلمان نیست؟ بله هست. بنگلادشی مسلمان نیست؟ بله هست. ولی اون شکلی که تاجیک هست برای اونها، یعنی که به این شکل، یعنی که اونها نیستن. پس این یعنی برای روس‌ها خطرزاتر تاجیک هست، خطرزاتر هست. وقتی که خطرزا هستیم، پس این دلالت بران میکند که فکر میکنند که ما باید که کک از نیخ اتنیخ ازباویسشون حتی نمیتید، مشکل براش میکند، دیپورتش میکنن. هر یک سری فصل 3 ماه 6 ماه نامهای تاجیکا را در لیست سیاه میبرند، داخل میکنن در، یعنی که نمیدونم گفتگو و جستجو با طرف تاجیکستان هم. یا تاجیک کار عادی کس در روسیه، تماما بچه من در روسیه در حیاتش نبوده است، در عمرش نبوده است، ولی در مدیاتیک دولت روسیه هست گویا که در روسیه چی جنایتی انجام داده، در حالتی که برای اینکه بچه من رحمانوف، یعنی که دو داست این گرفتگی نوشتگی شه، یا اینکه باور کن نام دیگه نام نمیگیرم بیشتر اکمن برای بیشتر یگون چیز نشدن. و خدا قسم مادری من چی گناه داره در حیاتش؟ نمیدونم. مرا و روسیه در حیاتش همین وقتی که آمدن به طرف اروپا، آمدن در روسیه و از روسیه بعد برای بلاروسیه، از بلاروسیه برفتن روسیه، از روسیه اوکراین در آمدن. این همین کار کرده که کمپیر باید که او در که مدیاتیک یا که در جستجوی گفتگوی دولت روسیه قرار داشته باشه. برای چی؟ برای اینکه مادر من مشکلش همین است، تمام دیگه. برادر من، مادر من، فرزند من، یعنی همسر من، اینا همش هستن روسیه را دیگه نیستن تماما، ولی حتما باید که زیر جستجو قرار بگیرن. چرا؟ چون که باید تاجیکی آگاه، یعنی از مدار بیرون کرده شود و براش مشکل درست کنن. این است که دیگر ما و شما یک شهروندان نادرکار تاجیکستان، هم برای تاجیکستان و هم برای روسیه خطرزاییم و ما را با افریقایی و با هندو و با بنگلادشی و با کوریایی عوض میکنه. و اونها جوانای کاری هستند، از اونها هم نسل میگیره، از اونها هم یعنی که کار میگیره، اونها براش هیچ خطرزایی نیستن. در آینده مشکل کرد بگنه راست دیپورتش میکنن. نه دولت کره مخالفت داره، نه دولت بنگلادش، نه هندوستان، نه پاکستان، هیچ کدام اینا هیچ مشکل با اون ندارن. پس این دلالت بر چی میکند؟ دلالت بر این میکند که واقعا او شما را فروختن و باز در این کارشون حکومت امروزه رحمانوف یعنی که کمک میکند دولت روسیه را تا اینکه بیشتر بتونن چیکار کنن، یعنی که تاجیکستانی را در همین وضعیت بد قرار بدهند که ما و شما در این وضعیت و در این حالتی که فعلا قرار داریم هستیم. خب اکنون ممکن است بسیاری از یعنی که بیننده گرامی بپرسه که خاکی ایشا میدونستیم ایرا ما یعنی که همین خبرگزاری های روسیه هر روز تماشا کرده ایم، برای ما یکون راهش پیدا که چیکار کردن در پاره. بله 100% یعنی که شما درست میگید، در فکر شما همین فکر میگذرد و این مسئله است که باید ما و شما امروز روش فکر کنیم تا اینکه برای آیندهمون علل اقل پروژه‌ای که باید بکشیم پروژه‌مون رو بکشیم. یعنی تو نکنید جای قدم استوار پای منه در طلب هیچ کار. اما وقت انسان وقتی که نقشه رو میکشه جای پاش استوار میکنه، بعد در فکر انجام همون کار میشه. ان شاء الله برکت از الله میخواد، تکیه به الله میکنه، اسباب میقپه و امیدوارم که ان شاء الله خداوند موفق و پیروزش میکنه. بسیاری از برادران و خواهران به ما می نویسند، چی در تاجیکستان، چی در ازبکستان، چی در دیگر کشورهای دنیا، چی از روسیه می نویسند که ما وضعیتمون خیلی بد است، از روسیه دیپورت شدگیم، یا اینکه در روسیه این وضعیتمون بد است، یا اینکه ما نامونده مدیاتیک هست، یا اینکه ما با مشکلات مواجه هستیم، یا اینکه ما پرابلم داریم، یا اینکه ما فلان، یا اینکه ما این، یا اینکه ما آن.
یعنی ما به هر شکلی میخوایم که به اروپا رویم، چون که ما در اروپاییم و فکر میکنم بسیار هم یعنی که جای مناسب برای زندگی. ما اینا انکار نمیکنیم، بهترین یعنی که از نگاه امنیتی، از نگاه زندگی، از نگاه سوسیالی یعنی که بهترین کشورها اروپا هستند و به خاطر زندگی کردن آسوده، چه از نگاه دینی مشکل نداره، چه از نگاه یعنی که مثلا دیدگاه و نظر و یعنی که اینها هیچ مشکلی برای شما وجود نداره. در عموم البته این در خصوصی نیست، این مسئله در عمومی است و برای که هر کشور با براستی خودش بعضی از کارهای مشخصی خودش دارد. انا آیا تاجیک وقتی که میخواهد که به دولت‌های اروپا بیا برای کار کردن، آیا برای او همین شرایط مهیا و مناسب است؟ چون که در روسیه میروه 10 روز 15 روز پتنت پراپیسکاش درست میکنه، میروه کارش سر میکنه، کردن میگیره. نه، در این مسئله تاجیکانی که اروپا میآیند این مسئله خیلی فرق کننده است و تقریبا میتوان گفت که یعنی 85% غیر قابلی قبول است در این مسئله. چرا 85%؟ به خاطر اینکه اولا اگر به کشورهایی که چون لاتویا، لیتویا، پولشا همینا می اومدن پیش، حالا فعلا دیگر یعنی که اون راه ها فهمیده شد که اونها میان در اون کشورها مقصدشون کار کردن نیست، یا پولشا میآیند میخواهند که کشورهای دیگر اروپایی بروند و به همون خاطر یعنی که خیلی وضعیت وزمینتر کردگی هستند و برای گرفتن و برای آمدن برای تاجیک واقعا مشکل شده است. حتی میان میپرسنش که کجا میره، ایرپورت قریب 10 نفر تاجیک هم میدونیم که اكو توجهش که ما میدونیم، اونش که نمیدونیم میان میفرستن در یعنی که همون دولت‌های مثلا لاتویا، لیتویا، استونیا، مثلا پولشا، میگنشون که سبب من اومدم که گرمانیا برام کاره، همونجا میگردونش برو نگاه میکنه ویزای کوری پولشا اومده است فرامده است، یا لاتویا اومده است فرامده است، ولی تاجیک احمقه میگه که من اومدم که گرمانیا کار برام، برای نفهمو دستش که تو ویزای کوری داری باید همین لیتوا بیرون نبروی، منظور که برای بگردی پرابلم نیست، داکومنت توری که باید تا همینجا کار کنیم، ما خواهی کاری لازم داریم تو کار کنی بیای، ولی همین قگپا گفتگیش نیستن، ویزاش اصلیه، یگان فالشیوی نیست، دروغ نیست، ولی در آمدن فرامدن به شکلی هست که اون با مشکلات مواجه میشه و اما مصرف کردگیش یک کپک روانش میکنن یا قزاقستان یا هم کشور آمدگیش دوباره برمیگرده میروه، مجبورش میکنن بلیط چه میخره میگرده میروه. تمام درست. خب اکنون در این وضعیت و در این حالت شما باید که دولت‌های اروپایی را بدونی 85% که میگم منظورم همین است که مشکل است و 15% امکانی است که تو بدون زبان یعنی بتونی اگون کاری پیدا کرده. بدون زبان مثلا بعضی از کشورهای هستن که در اونها غلام در کاره، در غلام زبان چی در کاره، یعنی کارا برا بگیم که نمی کارا بکنه تمام 1000 سومه، ده 1000 سومش که کار نمیکنه، ولی توجی کار میکنه که آخه 1000 سوم 80000 روبلای 90000 روبلای مثلا کار میکنه که توجی، یا که مثلا میگه 1,500,000 میتیم و دیگه توجی با پوش میزنه میگه 130,000 روبلای، برای چی کار نمیکنم؟ ادا اونجا زبان در کار نیست، همون چیزی عادیه که با مانند غلام زندگی میکنی تو، یعنی که با حضور تو را قبولت میکنن دته یگان زبان در کار نیست. 15% برای اینا را میگم من در این زبان در کار هیچ همون داکومنت چه خودت همون صاحب همون کار میگیره درستش میکنه، چرا؟ چون که غلام لازمه که گپ نزنه، بگه گوسپند نگاه کنه یا تازه کنه یا نگاه که یکی مزاج بوده، یعنی که نیمیس یا اینکه فرانسوی یا اینکه مردمان دیگر در اون مبلغ کار نمیکنن. 3000 میگه یعنی که اشورانس داره مثلا استراخوفکا، همه اینا رو در کلای صاحب کار میزنه، ولی وقتی که میبینه دپلی مثلا 4 تا آدم توجیکی بگیره کار کنه، اگر یک تا همون شهروند خودش مثلا برابر یک شهروند شه 4 تا هم طریق غلام میگیره کار میفرمه، تا او توجیک عقلش دسترش میزنه و تا این که میگه که من باید برم، یعنی که خیلی میگذره زاتو مردک فایده کرده است. 15% هم طریق غلامو در کارن، یعنی اینا بفهمه که به همین شکل دیگه شکل نیست که شما فکر داشته باشه، ولی اون 85% که یعنی که من گفته استم غیر مناسبه، او باید بیاید حجت چه درست کنه، زبان باید بیاموزه، باید که در برابر زبان آموختنش یعنی که تجربه کاری به خاطر همون کاری که میخواه انجام بده، این ماکسیموم 3 سال یعنی که در کار، تا اینکه اون با یک شخصی که در اینجا لازم با کار و شخصیتی که بتونه در اینجا خودش نگه داشته و
کار کرده. پس این دلالت به چی میکند؟ پس این دلالت بر این میکند که یعنی که تاجیکی که زن و فرزندش در تاجیکستان منتظر نان هستند، او آمده و برای زن و فرزندش یگان چیز روان کرده مثل روسیه نمیتونه. چرا؟ چون که اینجا کاملا نظام و سیاست اروپا در قبال یعنی که کارگرها دیگر است، نه به مانند روسیه که همین رفتی پاتنت قطعی چی درست که کار که قبل است قبل 5000 تا میگیره 10000 تا میگیره با سرت میتیه این در اینجا ملسا کار نداره. در اینجا هیچ کسایت یعنی که چی میگن کورپسیا وجود نداره. ولی در اینجا قانون های خودی که اینتگراسیونی سخت لازم است که مثلا همون هندی و بنگالی و افریقایی و همون کوریایی که میآیند در اینجا او باید رنگ همون تاجیکی که تو میای در همینجا باید بخونی اونم باید بیاید در همینجا اینتگراسیا بگذاره. بعد از اون در مابین مجتمعشان در کار بر اونها کار کرده میتونن. اولی در روسیه اینا دیده است که اونها کار نمیکنن. چرا؟ چون که همون 15% که من در اروپا گفتم انا همون کوریایی انا همون یعنی که مثلا بنگلادشی و هندی و افریقایی رنگ هم 15% که در اروپا در کارن کو یعنی که کم هستن و اونا رو کوشش میکنن که دولت نفهمشون یا اینکه مشکل براشون نشوه. ولی روسیه همین مسئله غلامداری را با همین مردمان آسیایی در روسیه تشکیل کردگی است که یعنی اونا برای با تاجیک ایواز کرده است. خوب دیگه این مسئله دیگه بود که براتون فرقیت روسیه را از اروپا بیان کردیم. مسئله دیگر حالا اگر فعلا دولت‌های مشترک المنافع مانند و دولت‌های مثلا اکمن دیگه دولت‌های عربی را نمیگیریم چون که تاجیک بیشتر اونجا کار نمیره و دولت‌های اروپایی را میمونیم و دولت‌های آمریکایی را میمونیم. سه کشورها را میمونیم. خب دیگه دولت‌های عربی معلوم است که اونها یعنی که از بر وقت پیش از روسیه و اینا و هندو و بنگلادشی را میارن $300 اویلکش میتیه کارش کرده است. از تاجیک در $300 کار نمیکنه. هندی و بنگلادشی قطعی بیرما و قطعی نمیدونم اون کشورهای جنوب آسیا یعنی که آسیای شرقی واقعا هم وقتی که میبینی قطعی داریم چند سال شد خونه نرفته نپالیا خواستم میگم چند سال شد نرفته 5 سال شد چیکار کردی؟ من تریای من زن داشتم اومدم زنم 5 کودک است. بعد ما تعجب میموندیم هیچ خیلی زنی تو در جای تو 5 کودک از نرفته. میگم ما از زن 4 اکاو دلار یا زن میگیریم. خب دیگه همین تریای انا همونا این کار میکنه در اینجا با اونا روی میکنه اونا زندگی میکنن $300 اویلک میگیره روی میکنه. بنگلادشی را با شکم سری در دولت عربی کار میکنه با شکم سری والله شکم سر میکنه اما جای کار میکنه در مزرعه و در هم جای کار میکنه $150 دیگه اویلکش میتیه او همو $150 فکر که خودت گویا در تاجیکستان کار کیسه است ولی در دولت عربی قرار داره. بیچاره بنگلادشی 3 وقت خودش میتیه $150 میتیه زندگی میکنه. او باید که 10 سال کار کنه بعد 1,500 یا که 10,000 کار کنه او را بگیره برای بعد در بنگلادش که از سرمایه‌دارترین آدم‌ها باشه با $1,500. ولی تاجیک ما تو با اون شکل نیستیم که بله با ما خاطر میگیریم روسیه اروپا آمریکا. در مسئله روسیه دیگه نیاز به شرح ندارد که با بدترین وضعیت آورده است و مسئله دوم اروپا که مسئله یعنی که نظام خیلی بقوت هست به خاطر کار کردن بسیاری از شرایط اهمیت میتیه ولی باز هم یعنی امکانی حجت درست کردن در این مسئله ها وجود دارد اگر به شرطی که شخصی که زحمت بکشد امکانی این وجود دارد. و مسئله دیگرش امریکا در مسئله حجت از روسیه بدتر است. یعنی اروپا میانه هست نه بالا است نه پایان است میانه هست. روسیه زیر صفر است برای تاجیک اروپا میانه هست امریکا بالا است یعنی از نگاه کار کردن از نگاه پول کار کردن پلک چون دلار پول خودش است و پلک در اونجا کار میکنی اون پول در اونجا اگر به قدر باشه ولی در کشورهای دیگر قدردار هست. مثلا در تاجیکستان یک راننده مثلا تران 10,000 12,000 8,000 7,000 5,000 کار میکنه که این در تاجیکستان خیلی پول کلونه که در اروپا هم پول پیدا کردن نمیشه نگاه کنه و بسیار کارهای دیگری هستن که به همین شکل یعنی که وضعیت و حالت به همین شکل ادامه پیدا میکنه. اینا خوب باید که بفهمه که حالت و وضعیت همین شکل است. امریکا وضعیت معاش بالا است ولی داکومنت از روسیه بدتر است. من از اروپا کو خیلی بدتر است چون تاجیکایی که در امریکا هستن ولی اونجا با شخصی که میرود حجت و داکومنت نداره میتونه که دفترشکل بخونه پروش بتین ولی در اروپا تو حجت نداشته باشی
правай ронандагӣ гирифта наметавонӣ. барои чӣ? барои ин ки барои ту ҳатман яъне ки ҳамун номере ки дар яъне ки паспортот аст ё ин ки карт сежур ҳамун яъне ки паспорти дохилит аст, бояд ҳатман ба ҳамун қатъи баъд ту метавонӣ яъне ки дохили автошколаша бихонӣ. вале дар Олмон на та қабулӣ ҳам надошта бошӣ, метавонӣ ки 1,5-2,000 месупори автошкола мехонӣ ва мегирӣ ва қабулӣ надошта бошӣ ҳам мешавад. дар бисёре аз давлатҳо то қабулӣ надошта бошӣ имкони гирифтани права нест, вале дар Амрико қабулӣ надорӣ, документ надорӣ, метавонӣ ки яъне ки правата бигирӣ ва кор кунӣ. яъне барои коргарҳо осониҳои бештари Амрико овардаги аст, на барои ҳуҷҷат. барои ҳуҷҷат бачаҳо мебинем аз соли 2016, 17, 18 ба ҳамин вазъият яъне ки коршон идома дорад. то ҳоло документ надоранд, то ҳоло ҳуҷҷат надоранд. пас тоҷик дар як вазъияти воқеан бад қарор дорад. русия пешшон дорад, аврупо низоме ки яъне ки забон мехоҳад ва ин 3 сол зану фарзанди кӯдак падару модари мо утиштат намекунад ки мо бирем забон бихонем, на вақт дар 50-солагимо забонхониро сар кунем, то ин ки дар он ҷо ҳуҷҷат бигирем, баъд аз он ПТУ-ро 2 сол 3 сол пас тамом кунем, баъд кора сар кунем, то ин ки 2-3 ё занак қар мекуна мерава, ё ин ки фарзандот бераҳа мешаванд, ё ай вазъияти бад гирифтор мешавад. аврупо барои тоҷика ба хотири ин ки кори муносиби дуруст пайдо кунад, ин дуруст наметавонад шуд. амрико дидааст ки вазъият ба кадом шакл аст, дигар расидан хеле мушкил ҳаст. тамоми роҳҳои расидан ба он кишвара яъне ки ба бадтарин вазъият овард нарасонданд. ҳатто афроде ки мерасанд онҳоро бо депорту бо яъне ки мушкилотҳои яъне ки зиёд гирифтор кардагӣ ҳастанд. пас тамоми роҳҳо барои тоҷикҳо метавонем бигем ки яъне баста ҳаст. ягона роҳе ки мову шумо боқӣ мемонад яъне баргаштани сарбаландона аст. хуб ина ба баъд мемонем. акнун кишварҳои атрофи тоҷикистона, узбекистон, қирғизистон, масалан хуб туркманистону қазоқистон. хуб қазоқистон дар як шохиси радабандии боло аз нигоҳи кору пул пайдо кардан мегирад ки мо тамоман азви худмо намедонимаш, агарчанде кишварҳои пасошӯравӣ ва ОДКБ ва инчунин Централни Азия аст. вале хуб ина аз нигоҳи қудрат ва иқтидор ва пулу кор як дигар тарафаш мемонем. танҳо мемонад тоҷикистон, узбекистон, қирғизистон, туркманистон ҳам ҳисоб кунем. яъне ин кишварҳо дар як шохиси радабандиҳои хеле бад қарор доранд, вале дар миёни ҳамаи ин кишварҳо тоҷикистон аз ҳамаи инҳо пасттар аст. аз қирғизҳо ҳам пасттар аст, аз узбекҳо 1000 бор пасттарем, ай туркмано ку бисёр пастем. манзур да паст будан ин ки вазъияти зиндагинимон безебай ва кор ва он чизе ки бояд дошта бошем надорем ва дигар мардум дар як ҳолати хеле бад қарор доранд дар тоҷикистон. ва инчунин давлатҳомон ҳам давлати Узбекистон масалан ҳудуди яъне ки шартномаҳои чандин миллиардӣ бо давлатҳои аврупоӣ кард ки масалан таксист аз Узбекистон метавона Германия биё кор куна бо Фридрих Мерц масалан кард. қазоқистон ҳам шартномаро кард. узбекистоне ки масалан адади аҳолиш то 35 миллион ямира шартнома кард бо давлатҳои аврупоӣ. бо Фаронса шартнома кард, бо Олмон шартнома кард, бо Ҳолланд Узбекистон шартнома кард, ва шартномаҳои Узбекистон бо Финляндия шартнома кард, бо Имороти Муттаҳидаи Араб шартнома кард, бо Амрико шартномаи кори шаҳрвандоша кард. яъне ки хеле масъалаи вазорати кор ё вазорати шуғли аҳолӣ ва кори Узбекистон яъне ки 100 сар гардан болотар аз вазорати шуғли аҳолӣ ва кори Тоҷикистон аст ки онҳо дар садади равон кардани кадрҳои квалификатсионӣ барои кор кардан дар кишварҳои дигар, то ин ки онҳо омода. ҳатто бубинед ки давлатҳои масалан Латвия, Литвия ба хотири ронандаҳои фурӯъ чӣ кор карданд. масалан дар Узбекистон ту бояд бирай таҳсили ронандагӣ та бикунӣ, аз Аврупо нигаҳ мекунанд ҳамун автошколада ки ту хонда тонистӣ диплом та гирифтӣ, дигар дипломи ту ягон проблема надора, мерай кор карда метавонӣ. вале дипломе ки дар Тоҷикистон ту мегирӣ дар ҳеҷ ҷо дар кор барои ки медонанд ки коррупсия проблема. ҳатто ҳамун правае ки ҳамун коре накард ки давлатҳои хориҷиро бигӯяд ки биёи хай ман ҳамин правама масалан барое ки оила айдасти оила мегирам правара, яъне ки шамсило бекор мемона, қирғизшона бекор мемона, пули бояд ки аи масоа кор кунад, дар кор нест. бораи тоҷика Узбекистон ҳамин масъаларо бо давлатҳои Прибалтика суҳбат кард ва тоҷике ки мехоҳад праваи фура дошта боша, пас ҳамун диплом ё ин ки ҳамун правае ки ауҷа мегирид замимаи диплом ай Узбекистон
به قدر است در کشورها بسیار کشورهای دیگر اگر همون دیپلم داشته باشه چون که میزنن برابر ارزشی همون چیزا داره. مثلا در آلمان تا اگر بخوای که مفور را بخونی تو باید 15 20 هزار تا 30 هزار یورو را دولت پرداخت میکنه به همون مکتب افتشکال را که تو اینکه تو راننده بشی. ولی در تاجیکستان در اونجا 35 هزار در ازبکستان مصرف نمیکنی، همین 1000 سوم 1500 یا 10000 یورو مصرف شو نشوه. زاتا او کادری آماده برای کار کردن خدمت رسانی در کشورهای اروپایی است. ببینید همون زمینه را ازبکستان فراهم آورده است ولی تاجیکستان یگان کار نکرده است که اقلا تاجیکستان پهپاد راست میکنه، درون راست میکنه، روی میکنه. تاجیکستان ایرپورت کلون وینی داره، فقط ایجا پش میتاسه که یگان کس نه یا نه قپا نگیرم باید که ایس بچین کاری بکنه، ایس باید به روسیه بکنه، ایس باید به هندوستان کنه، ایس باید به همه کشورها. هدف فقط امنیتی است که یگان کس نه یا من یگان کار نکنه، یگان گپ نشوه. برای پیشبرد کار تا اینکه شهروند تاجیکستان اقلا همون کاری که پروای رانندگی در دولت ازبکستان شده است در تاجیکستان همین تشکیل کنه تا اینکه تاجیک مثلا برای همون پروای رانندگی را در همونجا بگیره، اتوبوس مثلا از اروپا بیاید پول مصرف کنه بگیره، معلمایی که از آلمان است از کشورهای اروپایی برای رانندهای اتوبوس بگیره از همینجا برای معاششون بتیه تا اینکه همون شاگردای طلبه تاجیک بگیره در همونجا برامون بگه در 6 ماه مثلا شما کورسی اتوبوس چگیره میخونی، مثلا نه 3 ماه تو بیا کورسی زبانی انگلیسی بخونی یا که 3 ماه کورسی انگلیسی مثلا گفتی گپا نیمسی بخونی یا اینکه فلان بیا تو مثلا شفیار اتوبوس شه 4000 5000 معاش داری، 3500 معاش داری، یعنی 6000 معاش داره شفیار اتوبوس. اینا شفیار فورا 5000 6000 تا 10000 8000 معاش داره. اینا چیزی که میتونه شهروند تاجیکستان رحمانوف به قدر کنه در حالتی که همین افتشکال را بتونه که پتو یا دروغ روز کردگی در درس هستن نیستن در جامعه جهانی اون را قبول ندارن. بگی همین وزارت یعنی که شغل و همین بگیره درست کنه با وزارت معارف تا اینکه شهروند تاجیکستان دیگر جا نروه. مثلا در آلمان برای خواندن 35000 40000 نتیان، در فرانسه 15 20000 برای شفیارای باشنای کلان تا اتوبوس نتیان. در همون جایی که در دولت خودمون همین را با آموزن باید کورس دوره آموزش زبان علل 100 200 300 تا 500 تاجیک برای کار به همین شکل آماده کردن که او 500 تاجیک با 1000 تاجیک دیگر میتونه که کار پیدا کنه تا اینکه بگیره بیارشون به هر شکل های گوناگون. چقدر مردم زندگیشون بهتر میشون اگر تو نتونی یعنی که کار تشکیل کرده برای مردم در داخل کشور. اما در فکری شهروند نیست ملسه روان میکنه تا اینکه تاجیک در آسیا چیکار کرده همراه قپان باید بیارن تا اینکه کی یعنی که بازید رحمانوف گپ زده است باید همراه ما بقپیم و این که در فکری در صدد آموزشی کار برای شهروند تاجیکستان باشند تا اینکه اونها را با آموزن در این فکر دولت رحمانوف نبود و نیست و در آینده نزدیک هم نمیتواند باشد. پس چی معنا دارد؟ این معنای این دارد که یعنی واقعا هم در بدترین وضعیت قرار داریم. پس ما و شما دیدیم که ازبکستان زحمت میکشه، قرغیزا زحمت میکشن، ترکمنا دولتی بسته است که اونها خیلی دیگه میگن گفتی گپ ما برای خودمون از قزاق کو خیلی دیگه گپ نداریم و پاسپورتش از ما 100 در سر گردن پاسپورت قزاقستان بالا است. دیدید که ما و شما در کدام وضعیت قرار داریم، روسیه ما رو در کدام وضعیت. پس ما باید یا اینکه دولت ما عوض کنیم تا اینکه همون کورس هایی که با دولت های اروپایی تشکیل کرده تا اینکه در تاجیکستان هم را برای ما مثلا من میخوام که آلمان برام کار کنم، من میخوام فرانسه برام کار کنم، مرحمت یگان پرابلم نیست. یعنی که زبان انگلیسی، فرانسوی، آلمانی آموخته میشود، مثلا کورس اتوبوس براش یاد داده میشود، کورس ماشین کلان یاد داده میشود. همین مسئله در 1.5-2 سال یک پتئوی همیتری آماده کنی که مثلا علل اقل در مدت 1 سال مثلا 1000 کس از اونجا فارغ التحصیل شود. پروای همونا را صحبت کنی با دولت های اروپایی که برابر ارزشیش بتیه تا تاجیک دیگه مشکل براش پیدا نشود. میدونید که چقدر آسانی کار برای شهروند تاجیکستان در خارج میشود. همین دیگه مردم هم با بچه‌ش هم میمونه پول میتیه که در همونجا بخونونه بچه‌ش، دولت هم حتی پول هم جدا نمیکنه. همین لعنت رحمانوف ولی درست همون چیزا برابر ارزشی پورا مورا نگیره. معلم باید که استراگ خارج باشن تا اینکه پوراگیری در اونجا نباشه، بخونونن درس بتین. یعنی که امتحان در اشتراک کردن توسط کامرا از دولت فرانسه، از انگلیا، از یعنی که همون کشورهایی که اونها را میخوان
یعنی که بآموزن همون راندوی امتحان یا که اپوینتمنت یا که همون مثلا ترمینی که است از همین کشورها نماینده باید نگاه کنه در وقت امتحان گرفتن تا اینکه فریب حیله نباشه. خلاص همون اتستات یا که همون پراوی که میگیره برابر ارزش شود تا اینکه برای آینده برای شهروند تاجیکستان کار کنه. میتونه میره دولت رحمانوف 100% میتونه کنه. بگویش که اگر هر سالی که تو دمیجا میخونی 5000 تو باید بسپار تو اینکه تو امیره بکنی، اما پدرش به خاطر اینکه بچهش همون شفیور اتوبوس شوه یا شفیور فور شوه آینده پول کار کنه، با خود هم پدرش کار میکنه، هم 5000 یورو را میسپاره. ولی اگر اتستاتش یا پروا تصدیق شده در دولت اروپایی نباشه 5 سومون ارزش نداره. باید که او آدمی که در اوجا 4-5 میسپاره و تحصیل میخواه بکنه، معلمه باید که از همون خارج بروند، باید که برابر ارزشی همون پروا در دولت‌های مثلا چون فرانسه، چون آلمان، چون اروپا، اتحاد اروپا باید قبول کرده شود. تو اینکه چی او آدم شفیور اتوبوس است، شفیور فور است، یعنی که علالاقل همون زبانی صحبت یعنی که گپ زدن باید بدونه. مثلا انگلیسی بدونه که اکثر دولت‌ها انگلیسی صحبت کم میتونن، مثلا زبانی آلمانی یا اینکه همون زبانی که مثلا در اروپا هست همین زبان باید بدونه. لااقل باید انگلیسیش خوب باشه که در وقت صحبت کردن در هر پستی مثل با پلیسای کشور فرانسه و آلمان و اینها، یعنی که بتونه صحبت کرده وضعیتش فهمانده بتونه. آیا همین کار برای دولت رحمانوف مشکل است که همین کار را تشکیل کنه؟ تا اینکه در تای کشش یا پاپکا هر کجا که میره امامعلی رحمان امروز با فلان آدم ممورندوم امنیتی امضا کرد تا هر یک مخالف قبیله شود باید به رحمان سپرده شود تا که 30 سال زندانش کنه. الله لعنتت کنه وقتی رفتی در دولت دیگه تو شرطنامه همکاری که ممورندوم تفاهمی همکاری بین تاجیکستان و بین او کشور امضا کو بزمکو خرمکویچ لعنت کرده الله ویچ امروز با نماینده یعنی که وزارت کارهای داخلی فرانسه صحبت و گفتگو کرد، در رفت صحبت ممورندوم امنیتی امضا شد. آخه چی فایده داره ممورندوم شما؟ یگون کس زن رحمانوف یگون کار کردنی نیست حاضرش. اگر که باشن اون ممورندومای شما در لوباجتون بزنید در کار نیستن برای مردم. او آدمی که نیرویه، او آدمی که میخواه رحمانوف یگون کار کنه، اون ممورندومی بزمک خوگمک سگمک یعنی که یو فایده نداره. اون ممورندومای رمضان رحیم زاده جکشن فایده نداره. همین شما با منفعت همین مردم کار کنه. آیا همین مردم محمد اقبال تماشا میکنن، میبینن، با یعنی که جانبداری میکنن، میگن که درست میگوی؟ هیچ وقت نمیگن. برای چی؟ برای میگن تو دروغ فیسای. رحمانوف ما را کار داده است. رحمانوف ما را یعنی که برای کار روان کردن در تاجیکستان اقلا نیست هم تریه. ما را بیزنس من در تاجیکستان کار کرده است. اویله اگون گپ نمیگه. شهروند تاجیکستان گریه داره، بیچاره است، یعنی که حساره میگه 15 میلیون کلی، یعنی که همونشون داره کلی وزیر رئیس انداز دولتوف، یعنی که زد از گرفت است به هر شکل قطعی 15 میلیون سومونی ما زد از گرفت است. یعنی که من خبر ندارم، میرم پول در نلاگه میگه اگر که بخوای پول تبگیری شاه بچه فتگی که پلیت را بگیریم. یعنی گپ داری در مقابل شاه بچه کی گپ زد نمیتونه هیچ کس. به نام رستم امامعلی رئیس نلاگ انداز، یعنی که پر تمام بیزنسمن‌ها را در وضعیت بد آورده است قرار کرده است. خیلی همین خیلی دیگرش میبره از دیگر منطقه، دیگرش میبره از دوشنبه، دیگرش میبره از سوق، دیگرش میبره از فلان منطقه. اینا چی معنی دارن؟ اینا معنی دارن که مردم بلوبای شکل قطعی ظلم کرده ایستن. این مسئله هست که آینده این ملت، این مردم شما را یعنی که قبولتون داره یا که فکر داره که فقط باید ما بزنیم بشکنیم، دیگه اون طرفش مهم نیست که مردم چیکار میکنن نمیکنن. مهم یعنی که ما در دستمون سلاح داریم، قدرت داریم، به هر شکلی که میخوایم میکشیم، میزنیم، میشکنیم، لوبای کارمون انجام میدیم. یعنی این همیه، یعنی که فکر شما این فکر بسیار فکری بده و امکان نداره که با این فکرتون شما یعنی که به یگان جای برسه. پس برای تاجیک تمام وضعیت گفتیم چیکار کنه باید با کدام وضعیت. ولی این که زنگ بزنه که اکا محمد یا ویزا در کار ما بیم برای اینکه امروز درش تا که پگاه کار کنیم بیم تو یک کار کنیم پولمی من برسم هفته دیگه کار سر کنم میشه یا 3-4 هزار اویلگ میو. یعنی طریق اب نیست در دولت اروپایی. دولت اروپایی تو باید فکر معاش یا اینکه فکر کار کردن رو بعد 3 سال کنی. اگر که میگم که تو در غلام باشی، برای غلام یگان پرابلم نیست.
یعنی میای میره در یگان جو بپرتوین کار میکنی 1000 سوم یا 1200 سوم، یعنی که تو هم رنگ حیوان وری زندگی میکنی، کسال شدی یگان کس فکر نیست مردی میمبری یگان کس فکر نیست ایتری کار دالو بوجو من میای کار تا پیدا میکنی نه او کار انسانو نیست آخه. که اگر تو خواسته باشی که همچون انسان کار کنی تو باید زبان بخونی، تو باید دوره زبان تمام کنی، یعنی که همه این شرایط باید تو انجام داده باشی. پس یعنی که تا کایا دیگه و فقط باید بگیم و رحمان و فهم فقط کارش ممارند بی امنیتی مزوکنی باشه. واقعا خیلی حالتی بدبختی در قرار داریم، واقعا خیلی حالتی بدبختی قرار داریم که این وضعیت هایی که ما فعلا در اونها قرار داریم از بد هم یعنی که بدتر است. پس باید از امروز برای فکر آینده‌مون رو بکنیم. ولی اگر ما و شما این دولتی که قرار داریم و این وضعیتی که قرار دارد اگر این وضعیت ما و شما به شکل تغییر بدیم، پس آینده خیلی خوبه برای ما را. سوریه در یک سال چند ماه که بعد بشار اسد بود با چقدر پیشروی ها یعنی که مشرف شده است. پولش با قدر یعنی که پاسپورت یا ویزا میتین دیگه دولت ها ساختمون و کار بیزنس در دولت سوریه سرشیده است. یگان کس از ظلم نیست، کارمند دولتی حقوقی کشودن شرکت نداره، یعنی که باید حتما مردم عادی باشند انداز شمیس پر زندگیش یعنی کارش انجام میتید. برای چی؟ به خاطر که دیگه دزدی اویله بشار اسد نیست، یعنی که اسما اسد نیست، یعنی دیگه عزیزمو نیست، دیگه رستم نیست، دیگه فاطمه نیست، دیگه کلیوپاترا نیست، دیگه آزاده قیلی اسب چمپیون که نیست، دیگه ظریف نیست، دیگه کلن نیست، دیگه یعنی که زویر نیست، دیگه شمسلون نیست، دیگه تخمینه نیست، دیگه ایش که نیستن. دیگه دولت هم در دست همین ملت در طبق قانون کارش میکنه میره. همه زندگی موش را برده کمیو کردگی دیگه خسر باشه رستم دلیر نیست، هیچ که نیست، اما رای در پیش قانون برابر است. باشه پرزیدنت هم شهروند عادی هم برابر است، خود پرزیدنت هم برابره. اگر کمتری دولت میخواد که در داخل تاجیکستان زندگی آسوده باشه، در خارج برای کار کنی یگان کس در فکر استرداد نباشه، در روسیه شرطنامه کنه دولت آینده تا اینکه ترخشور رنگ انسان قبول کنن، نمیکند قبول. کارها را با دیگه دولت ها درست کنن که برای کار کردن توجه بیزنسمن را سر بتیه که بیاید در تاجیکستان سرمایه گذاری کنی. میگه بیزنسمن بیاید سرمایه گذاری کنی، فکر نمیکنه رحمانوف که پگاهش دختری من یا که یک جهمندی دختری من لوبونی که دختری من بای فرندی دختر شودورم میره او را میزنه میگیره چیزی هم آدمی که کشودگی ایش رحمانوف فکر نمیکنه. به همون خاطر اگر ما آینده نیک میخواهیم پس باید که در فکری تغییر حکومت و رژیم در تاجیکستان باشیم. در غیر حالت امکان زندگی بهتر و خوبتری را اونه که یگان کسون نکنید و این چیز غیر قابل تصور است. همین خیلی غلام و ابن غلام گشتن میگیریم و از این هیچ تغییرات برای ما و شما در آینده نیست، یعنی که پیدا نمیگردد. پس دیگر قضیه را باید هر یک قدمتون به همون وضعیت و حالتی که خودتون هستید به همون حالت میتونید که دیگر ببینید. خوب دیگر بیننده عزیز و گرامی، وضعیت و حالت ما به همین شکل است. امیدوارم که انشاءالله از این برنامه‌ای که کردیم یک چشم شما در وضعیت و حالت‌هایی که امروز تاجیک قرار داره و چیکار باید کرد تا اینکه زندگیمون رو بهتر کنیم، یعنی که تا جای آگاه شده. پس تنها میموند وقت عمل. والله زندگی تو در امریکا، در اروپا، در انتارکتیدا، در مریخ، در سورایا، در یعنی که قطب شمال، در هر جایی که بخوای زندگی کنی، در درون بحر اگر از بخوای زندگی کنی باید رحمان عوض شود. چرا؟ چون که همون درون بحر بدگی ده یا میمراندم قطعی یگان کسی امضا میکنم درون بحر باید رب قپام گیرم برم. اگر تو بخوای که زندگی آرام داشته باشی پس تو باید با یعنی که رحمان در قدرت نباشه که زندگی تو در لوبای دولت دنیا آرامه. در غیر حالت زندگی تو آرام نیست و تو شهروند هر کشور باشی پایلوبامو پرابلمات میکنه. برای چی؟ اگر تو به ترسی و ریخ باشی فکر نکن که با ترسو بودن تو یعنی عمرت تو دراز میشه و رحمان افترا نمیفهمه یگان کار نمیکنی. تری نیست. پس کار باید کرد. بله. پس کارمون باید انجام بدیم. انجام کارمون چی است؟ انجام کارمون باید در وضعیت و حالت انجام دادگی کارهامون یعنی که وضعیت مونه
خودمون باید که خوب کنیم. اگر ما وضعیتمون خودمون خوب نکنیم، یعنی امکان نداره که وضعیت ما و شما را یگان کس خوب کنه. یعنی این غیر قابل تصور است که در فکر وضعیت ما و شما یگان نفر دیگر باشه، یگان یعنی که آدم دیگر وضعیت ما اوتره اونی که به یه حالت بهتر کنه. پس باید یعنی که خودمون در فکر خودمون باشیم. هر چیزی که من میگم یا ما میگیم اندیشه کنی آیا هست همیتا هست، آیا همین گپی که میگم رحمان همین کار را کرده است. پس چیکار باید بکنیم؟ باید بشینیم همیتا گریه کنیم، کار بکنیم، قرضدار شیم، ای بانکای رحمان و ایله قرضدار شیم، خانه‌مون بتیم، زندگیمون ای دست بتیم، سلامتیمون باد کنیم. برای چی؟ به خاطر اینکه رحمان زنده باشه، قطعی اویلش یعنی که بچره بخره بگرده. من زدگیم رحمان من زدگیشون قطعی خودش قطعی تمام اولاد علولک و بلولکش نه غلامشون و نه در فکری هستم که او باید زندگی کنه. او باید زندگی نکنه اصلا پدن علا. حیات برای او را حرام لعنت کرده الله. و اون خاطر باید در این فکر هر شهروند تاجیکستان باشه. امیدوارم دیگر از این بیشتر انشاءالله که نیاز به صحبت نیست. و بار دیگر بیننده عزیز گرامی در قضیه همون چیزایی که یعنی که میبینید مقصد در چینام دارد در اخبار و در همین لوبوی کسا یعنی که هر کاری که میکنن دارو باید محمد اقبال سعادت‌دین خوش نباره که دیگه یعنی که برادرانی که مبارز هستن الله حفظشون کند فعلا با کارهای سیاسی دیگری مشغول هستن. فعلا در مقابل رحمان رو همین ما قرار داریم. برادرای دیگری مخالفون الله حفظشون کنه با کارهای دیگری مشغول هستن که اونها دیگه طرف مبارزه را قپیدگیان خوب بهترین، ولی آشکارا در مقابلش ایستادن، صحبت کردن، هر روز برنامه کردن، هر روز مطلب نشر کردن محمد اقبال. و اما خاطر باید دیگه آدیاتون باشد که عبدالملک عبدالجانوف میگفت که اگر در تاجیکستان یک شمالی سخت شوه، اگر امام رحمان میگه که این کار عبدالجانوف بازی لو بال کار شوه، اگر محمد اقبال خوش کنن باید دوجا همین اگر یک آزاده را یکون کس پیزیب شو یکون کار کنه پوی باید بخیزن بگن محمد اقبال همون آدم تاثیر رسون، همون آدم قطعی آزاده بیزیب خورد. اگر لو بای کار کنه رحمان بعد شبش بخیزه بعد بخیزه میگن محمد اقبال هم شکر کرد کدام اخرانی که مرا شکر کرد که اخرانی که اومد تریم کرد تو سر خور رفتم یا طرفم قاق شد گفته بعد محمد اقبال گناه کنه. برای چی؟ به خاطر اینکه ما عمل کرده ایم. وقتی که میگه قل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون، عمل کنید تا الله پیامبر و مؤمنان عملتون رو ببینن. وقتی ما عمل میکنیم عمل ما را ملت و مردم میبینه رحمان باید لو بای کره در کلای ما بزنه. در کلای ما چی؟ فلان آدم با یک برای دملا عبدمنان در اسفره بازار بکارد کشته شد و رفتن یعنی که باید بیان یک کار کنن که بچه همو با محمد اقبال باور کنه. این دهشت از دهشت و خاطر تلخکف کردن مردم است. ولی مردم باید نترسه. کدومه که مرد است، مرد اصلا باید که چیکار کنه؟ ما تن به فنا دادیم تا زنده شما باشه. مرد تن به فنا میته تا زنده ملتش باشه. همین است یعنی که رسمی مردانگی. ولی تو فکر نکن او بهای تن به فنا دادن تو جنت ای. او بهای تن به فنا دادن تو جنت علیا و عزت و شرف برای تو در آخرت است. این خیلی نیست که تو نزدش تو جان داده باشی. تو به خاطر یعنی که اعلای کلمت الله، به خاطر نجات این ملت از دست یک فرعونی بدبخت است کشته شدی، زندانی شدی، هر مصیبت بالات اومد. پس ان الله اشترى من المؤمنین انفسهم و اموالهم بان لهم الجنه. الله مالها و نفسهای مؤمنان را خرید برای که برای اونها جنت است یعنی که در آخرت. پس ما مبارزه برده هستم، ما برای چشمای روی شما مبارزه نبرده هستم. من به خاطر رضای خالق مبارزه برده هستم. من به خاطر آزادی ملتم و به خاطر که الله و خالق مونه راضی کنیم از آن چیزی که در مقابل یک یعنی که گستاخ ظالم مبارزه برده هستیم. پس مردم اون مردی است که در مقابل یک دیکتاتور ظالم مبارزه میبره، از هیچ کس از هیچ لومه و لعیبه نمیترسه و تنها و هدفش یعنی که آن چیزی که الله برای اون مهیا کرده است. ما عندکم ینفد و ما عند الله باق. هر چیزی که نزد رحمان و فضل نزد شماست از بین رونده است. آن چیزی که نزد الله است اون ابدی است و امکان نیست که از بین برود. پس این میلیارد رحمان و فضل بین میرود. اما بدگی کلی اسب کلیوپاترا و نمیدونم این سگ خوگمک سگمک یعنی که این لعنتی همش از بین میروند. بقچه و یتیم و سیمومین یتیم فی مخوف لعنتی پلید همه این قدرت
دو دست از بین میرود تنها و یبقا یعنی که وجه ربک ذو الجلال و الاکرام. پس وقتی که اون باقی میماند به خاطر اون مبارزه بردن از این پلیدها کرده، یعنی که در برابر اینها دستو پیشی بر چاپلوسی کردن، یعنی که پیتوخ بودن و پولو پیتوخ بودن برای مرد بهتر نیست که تو این که رنگ هم بچه های در ایهیسور ای رودکی 15 میلیون و 20 میلیون سومونیش یعنی که دولت میزنه میگیره همونطوری باید بکنید. بهتر ای رستم میزنه میگیره پلوتونا بعد گریه کردن میگرد یک جای ما در مالایزیا هم وضعیتم بزیبای 20 میلیون ما رحمانوف گرفته است، یعنی که خب دیگه هم نه انداز خوبتون میکنه. وقتی که شما در قدرته، وقتی شما عزت داره، تو لوبای خیل با اصلاح برآمدن یگان کس ترا نمیتوند فهمیده، والله یگان کس نمیتوند فهمیده. تو میبروی یعنی که کمک تا با اصلاح میکنی، تو انتظاری یعنی که اون چیزی که الله سبحانه و تعالی برای تو وعده کرده است در این دنیا و در آخرت میباشی. یعنی امکان نداره که تو پول داشته باشی یک کمپیر ای خوجان میتونه کارش کرده، یک کمپیر، یک زن، یک کمپیری که اشاره 80 ساله میتونه کارش کرده. حالا تو یک مرده که 20 میلیون سومونی داری، او خداوند داره تو او قبلا داد، نشد عقل داد که قبلا تو داد، پس عقل نداد که با مخالفات تماس بگیری تا اینکه کاری که اونو میکنن. تو بخشی با سیاست کاردار نشه، تو بیزنس تا بکن، اون چیزی که باید مخالف انجام بدی انجامش میدی. ولی ترسیدی، یعنی امروز ترسیدی هم رحمان پول تا گرفت، نه ترسی هم رحمان پول تا میگیره، لو با خیل برات میکنه. پس بفهم اینه میای رنگ همون مردم در آزادی برای تورمچکوره آدمایی که در زندان هستن تشتگی هستن گریتشون میکنن. چرا؟ چون که بفهمن که وقتی یکم کورشید در زندان زد، بفهمن که من پولدار بودم، من در زندان زدم، من زندان نگه میکردم بچهای زندان. ما هم که بودیم در تاجیکستان، در یعنی که بچه‌ها را پول جدا میکردیم برای زندانیا، چی در داخل چی در روسیه، در بسیاری کشورها که همین پول برای زندان جدا شود، $10,000 برای 5000 برای ایجاش، ایش برای ایجاش، تا اینکه زندانی بفهمن که یعنی که ما همون کارا رو برای همون مردم بیچاره انجام داده هستیم که در زندان قرار دارن پیش از اینکه مبارز باشیم. ولی شما در فکر مبارزه نیستی، چی در آسیا بودگی، در ولادیواستوک بودگی، تو در کامچاتکا بودگی، تو در یعنی که امریکا و آفریقا بودگی، بعد فکر کنید که من یعنی که شهروند همین کشورم مبارزه نبرده هستم، بیزنس کردم، من اقلا یک چیز جدا میکنم برای مبارزه میتیم تو اونم مبارزهش نبرن. اگر که پیروز شدیم خوب، اگر که نشدیم همون زکات مال همون چیزی که یعنی که جدا کردم دادمش همون. گویا که من در رفتم ششتم خوردم، اوقات همون بود، اوقات خوردی اوش کمت میندار نمیشه. ولی وقتی تو مبارزه بردی و در راهی یعنی که آزادی وطن چیز اختصاص دادی، پس اون برای تو فایده داره، تو خودت میبینی فایدهش ان شاء الله. خوشا به حال برادرانی که در سنگین ترین وضعیت با ما بودن. امیدوارم که ان شاء الله برادران و اونانی که امکان همراهی بودن و کار کردن برای مبارزه هستن کارشون انجام میدن. خب ماه اپریل هم تمام شد، ماه می داخل شد و معاش ماه یعنی که اپریل مون یگان یعنی که یوروش دادگی نیست و خب دیگر 4600 یورو، 4000 قریب 600 پرانیس، 4500 چند یورو یعنی که باید ما پرداخت کنیم از ماه اپریل. خوب امیدوارم که انشاءالله برادرانی که میخواهند سهم گرفتن و فعلا همون عددی 100 نفر، 22 نفر، عددی 150 نفر، همون 15 نفر، هیچ تغییراتی نیست. البته بعضی برادران و خواهران زنگ بزنن یعنی میکنیم کارمونا، ولی یعنی که یگان گپ نیست. و کوشش اگر شما در امریکا هستید، در هر کشوری هستید، میتونید که توسط پیپال کارتون انجام بدید انشاءالله که یعنی که پیپال در پیشتون هست، اکران خطی، تلفن خطی صورتش میگیری، یعنی که هر مبلغ دلخواهی که خودتون میخواهید یعنی با اصلاح کمک خودتون انشاءالله که دریغ نداره، تا اینکه ما بتونیم کار در مقابل این رژیم بدبخت بکنیم. یعنی کارهای ما همش دیدید که یک ماهی که افیر نداشتیم، هر روز برنامه‌های ثبتی داشتیم که از نامه‌ها، از ناحیه‌ها، تحلیل‌ها و بازم برنامه‌های تحلیلی زیباتر و جالبتری را در پیش داریم. از کامیل میرزاعلیف، از ظفر یوسفی، عمر علی معطوف، از شیرعلی کبیروف، از سید احمد، از اینو هم مشغول برنامه جالب تر انشاءالله که تماشا کردن میگیره. تنها
یعنی که کمک دستگیری شما مهم است تا اینکه ما بتونیم یعنی کارمون بیشتر کنیم. هفته آینده خدا خواه برنامه جالبی مظفر یوسفی و از علی مطلب نشر می شود. بعد از اون با از شیرالی کبیر کامیل میرزا علیف و یعنی که اینا نشر می شود. همین خیلی از یعنی که شورخ باید نشر شود. از نورشید و رستم برنامه است. همه اینا کار کردن در کار خطونا بجنبونه که به خدا قسم دیگه ما هم اسپتی یعنی که همه این کار انجام داده نمیکنیم. به خدا قسم شب خواب نیستیم. همین روز تو ساعت 10 سحر خواب نکردم. ای شب تا 9:45 بود. بعد سرما در گرفت. بعد سرما موندم کم تر خواب رفتم تو ساعت 2. چرا؟ چون که کار میکنیم. وقتی که در یک مسئله میداری تحقیقات کار میکنی یعنی زحمت باید بکشی تا اینکه کار بکنی و اون خاطر یعنی که همراه بودن تو با اصلاح فراموش نکنی. نشان بودی اون برادری که خواهری که با ما همکاری کرده است والله رحمان اون ضرر رساندگی نیست. تنها همون رقمایی که در اکران تلویزیون بود رقم اسبربنک همون رقم اسبربنک 5-10 میلیون دادگان خریدگان یعنی که ده همون ای دیگه که با اصلاح که همکاری میکنه و رحمان نه علمی غیب میدونه نه هیچی. یگون گپ خبر نیست والله قسم یگون گپ نیست. یک نفر پیدا کنی که در اکران نباشه و در دیگه شکل باشه و رحمان فرا خبتک باشه پیدا نمیتونی کرده چون که در کسا ترسا ندارن. اون امکان نداره که یگون کس بخپاشن. همون خاطر شما این مسئله شما رو نترسانه. شما باید کارتون انجام بدید. خوب برادرانی که در مسئله معاش بود منتظر زیاد نباشید. باید معاشمون رو پرداخت کنیم چون که بچه‌ها یعنی که تو هفتم دهم باید معاششون رو بگیرن تا یعنی که کار ادامه دارد انشاءالله. خوب بله بیننده عزیز گرامی این بود برنامه امروز ما. امیدواریم که انشاءالله تا این دقایق برنامه در خدمتتون قرار داشتیم و همه آنچه که باید ما میگفتیم الحمدلله که با هر شکل و با هر وضعیت صحبتمون دوام دادیم. بیننده عزیز و گرامی در نظرسنجی که در اینجا گذاشته شده از نظرسنجی ها کوخن کم دیگه 235 لایکاتون رو بگذارید. لایک شما سبب بیشتر آگاه شدن یک مهاجر تاجیک، یک جوان تاجیک، یک پدر تاجیک است که اون سبب میگردد که یعنی که آگاه میشود و میفهمد فرزندش آگاه میکنه. بعضی تا میفهمم برای یعنی که رحمانو میره 500,000 600,000 روبل 1 میلیون 2 میلیون روبل میتیه تو اینکه بچه‌تا نمیدونم با هر یک تهمتی که تهمتش میکنه بری خلاص کنی. با خدا قسم اون پولی که در ملیسای رحمانو میتیه با حتما شما رو با پگای دیگه فایراتون میکنن. ایزاح باور نکنه این مردم دروغ است. ایزاحش عفو رحمان باور نکنه 6 ماه 5 ماه فقط میبخشن تو با بعد 5 ماه رئیس عوض میشه با فریاد میکنه میگه با یا 500,000 روبل دیگه بده که نمیشه. او پاپکای که موندگی ان اگر به شرط شما را قپیدن بردن و بگن که ایزاح شرح همیتری او پاپکا در جا کم موندگی او رو دادرون پاپکای اودی نمیپرتوین. او پاپکای پلا او کارموشکای او رو در یک جای معین در اون کابینه در اون بالا موندگی اون پاپکا هر وقت پول در کار شد سرش میتیه نگاهش میکنه ها محمود و احمد سینمونوویچ سلطادش فلانی با فلان. خب دو جایش میرسه که 100,000 دادگی یا 400,000 دادگی. خب نگاه میکنه با این 30% میکنه میگه 100,000 روبل روان کردن در کار. اگر بخوای که دیگه موتور یگون پرابلم نکنیم یک کار که 100,000 روبل باید روان کنی. 100,000 روبل روی میکنی با 4 ماه پس این رئیس هم میگیرم با رئیس میگه اوش میگه با من ایو چی کمی دارم هم 600,000 دادگی برای همراه برای منم بیاربتی. پس یعنی که شما نجات یافتگی نیستی از رحمانو. با همون خاطر باید کاری که ما و شما میکنیم یعنی که مردک واری کار کنیم نه به این شکل هایی که ما فعلا یعنی که تلخ کفشیده و ترسیده نه. از چی میترسیم؟ ما از چی میترسیم؟ الاسنا بحق و هم بباطل. آیا ما حق نیستیم اونها باطل نیستن؟ بله. پس وقتی ما حق هستیم اونها باطل هستن از چی باید بترسیم؟ اون جای ترس نداریم. همین جان است در دست الله است. اگر که رحمان رو گرفتنش باشه دنیای ما رو فاسد کنه ما آخرت چه فاسد میکنیم. اما خاطر هیچ وقت مسلمان باید نترسه. خوب بار دیگر میگم برادرانی که 50,000 هستن 22,000 برادرانی که 100 یعنی که $250 یورو یا اینکه 25,000 روبل هستن 150 نفر
باور کنید یعنی که یکم طرفتان بجنبونید تا اینکه کارهای بیشتر باید انجام بدیم ان شاء الله. خوب، برنامه یعنی که قسمت آغازین برنامه‌مون همین بود. امیدواریم که ان شاء الله در قضیه های عمومی دیگری که اگر صحبت دارید برادران حتما زنگ بزنید. بیننده گرامی، در گذاشتن لایکاتون کوتاهی نکنید. لایک های شما سبب پیشرفت برنامه بله 39 نفر امروز با شبکه اصلاح پادپیساسیا کردن. امیدوارم که ان شاء الله در پادپیساسیا کردن با شبکه اصلاح کوتاهی نمیکنید. در پادپیساسیا کنید با شبکه اصلاح. در تلگرام اصلاح همچنین، یعنی که پادپیساسیا کردن با تلگرام اصلاح، تلگرام را مدیراتور بگذارید تا اینکه یعنی بتونن یک برادر جدیدی دیگرمون او روز عنوان مدیراتوری گرفت، برادر با فیلم محمد یعنی که پرازاده بودن. بله، یعنی که برای شما هم دقت بدید تا اینکه چیزی که میتونن انجام داده بچه ها انشاءالله که با بچه ها یک جای کارهاتون انشاءالله انجام بدید بهترین. خب ماشاءالله این یک گفتگی مونده 63 نفر پادپیساسیا 39 نفر بود 62 نفر با نفر پادپیساسیا کرد 62 نفر یعنی پادپیساسیا کنید. خب وطن، بله وطن صدا نیست، میکروفون کشتگی. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام و رحمت الله. با خدمت برنامه تا استاد دیدن نتونستم، اینترنت کشتگی بودم. صدا هست؟ بله بله صدا هست، صدا هست، صدا هست. شغلت اینجا خوبی؟ سلامتی خوبه؟ الحمدلله، خدا را شکر برادر. بله چه میزنی مقصدی؟ او هم مسئله ای که برای روسیه گفت زدی مقصدی میروند همین آرسو میروند توجیکستان با میروند یک کنده سوش میگن که بی ما هم خیلی یک خودمون نشون بدیم که تو اینکه اگر یا بدونن که ما کی هستیم چی هستیم، اگر همین روسیه هم تگی آب دامونه همین روسیه را آزاد کنم بخدا قسم یگون تا قدر یگون توجیه کنم میدونم. من حیرانم که چی قدر کنیسی میکنم. بله 100%. من اگه بس کنی همون چاپلوسایی که همون غیر چاپلوسا میرید ما خودمون نشون بدیم، خودمون بینن که ما کیم. بخدا من همیشه را بپیسم که ای 20 سال زیاد گشتگی من همین رو که پاشم تا سرشونم میدونم اگر همین تگی آب دامون رو بپیسم که همین رو رها بتی، اگر همین رو رحمت بستن بخدا یگون چی نمگم با همون سیاب میشی با همون گندهی یگون پروایی ندارن که یگون کاری کردی برای یا که نکردی. درسته 100% درسته. خدا کنه که این ملت مردم بفهمه، یعنی که دوستش از دشمنش جدا کنه و حقیقت از غیر حقیقت بفهمه و یعنی که خونه های زیر آب ماندگی و زیر چی ماندگی را یعنی که بیشتر مردم آگاه شوانه بفهمه. یعنی اگر به شرطی که مردم نفهمد پس دیگه هیچ بهبودی برای زندگی ما و شما یعنی که ندارد. ما یگان مشکلات نداریم، مشکلات اساسی ملت مردم من داره. پس وقتی که مشکلات مردم من داره ما دیگه باید در فکر مردم که تو که از محنت دیگران بیغمی نشاید که نامت نهند آدمی همین است. بله نه مقصد که همی رفتار همی را میبینید استاد، مقصد که آدم عصبانی میشود. همین من فکر میکنم که همین زمان شود خدا خواه روز شود که کم وطن بار بگرده و همین امکان داره که ما همین پدرانتو جدو شویم. یگان امکانیت داره.
ای کی جی داشتیم ای روسا مقصد جی داشتیم درست امی ما میشو یک هفتون میگم برادر میگم درسته ما یعنی که اصلا امین مسئله جدایی یک چیزی خیلی خودش بدبختی است. روسیه یک کشور نیست که ما ای او مستغنی و بینیاز باشیم. یعنی ما هم اگر دولت آینده تاجیکستان ما نمیخوایم که مناسبت بد با روسیه داشته باشیم. ما میخوایم بهترین مناسبت با روسیه داشته باشیم. هر شکلی که ما با او مناسبت میکنیم او هم با ما همین خیلی مناسبت کنه. ما نه غلامش میشیم نه ما دستکمون پیش بر میگیریم. ما مردک وره ای رحمان و پارتنر بهتر میشیم با پوتین با روسیه. ولی ما حق خودمون میخوایم. شهروندی ما حقوقش باید باشه. برای شهروند نون لوبوی کارا میکنیم رنگ قرغز میکنه رنگ دیگه کشور رنگ آذربایجان میکنه انا میشکل حق خودمون طلب میکنیم احترام داریم روسا مرحمت بیاین تاجیکستان در روسا بیان در تاجیکستان کار کنن تاجیکا در روسیه کار کنن هیچ مشکل ولی ما چون غلام نیستیم یعنی ما را روسا نموندن یا اینکه ما را با سلاح و کمک روسا نشدیم پس ما از همین مردمیم ما مناسبت خوب باید با روسا داشته باشیم بهترین مناسبت با روسا داشته باشیم هیچ مشکل نداریم ما با روسا در عموم مشکل رحمانوف داره وقتی رحمانوف داره ما را به همین مشکلات آورده است رسانده است مثلا یه مثال دیگر بگم تو در خونه بیرون میبروی 5 کودک داری 2 دختر داری 3 بچه داری رفتی بیرون پول خرج کردی ایا آدم پرابلم کردی یگان کار کردی بعد همو آدمی که تو پول قرض کردی و پرابلم کردی در بیرون اومد در خانه تر زد بعد زن کودکات چی بگن یعنی بگن که ما ایتو بیزاریم ما ایتو در کارت نداریم همتری یا اینکه تو پرابلمشون کرده یکی میگن خیلی همیته ها انا او اومد یکی بعد یگان کودک تر زد یگان زن تا تحقیر کرد بعد تو چی میگوی چی بگوی باید میگوی ها پرابلم دامنه های زن کودکان زیر خطر قرار دادم برای اینکه تو کودکات زیر خطر قرار ندی اویلت زیر خطر قرار ندی تو باید یگان کس فریب نکنی تو باید یگان کاری نکنی که اویلت زیر خطر باشه الرحمن و نمی کارو نمیکنه و بعضی از کشورها همین پرابلم اساسی همی است که او باید چیکار کنه او باید نکنه این پرابلم را با دیگه کشورها بعدا میکنه فریب میکنه کاری غلط میکنه یک رنگ عروس خر میکنه این خر کردن اصلا عادت مرد نیست هر مرد را دیده که او خر کرد بدونه که او سازی بد است بدونه اون نیم کلا مرد بدونه اون مرد خر نمیکنه مرد گپش میزنه کارش میکنه میره غلط کی راست کردی همین کار نباشه همین کار باید بشود مردکیش و خر نمیکنه مرد نباید در خونش خر کنه مرد نباید با مردو خر کنه خدا حتی گفته از مرده که 3 روز مقاطعه میکنه یعنی که الله سبحانه و تعالی اونا در چی عذاب ها و مصیبت ها و بدبختی ها یعنی که بی‌برکتی ها گرفتارش میکنه حرامه برای مسلمان ترک کنه یا خر کنه از یک کس بالای 3 روز ولی رحمان و رنگی ما در مسلمانیش کار نداریم در سیاست اصلا حقوق قهر کردن نداری چرا که ایران حقارت میکرد یعنی که یک کشوری به همه معلوم میگفته گپ میزد با اومد با همون خاطر سیاست مدار نداره دیروز دشمن دیروزه دوست امروزه دشمن آینده با همون خاطر در سیاست دوستی و منفعت های مهم در سیاست ولی رحمان منفعت شخصی اولوی داره نه منفعت ملی و بدون منفعت ملی داره برای منفعت ملی کار را میکنه و یگان خیلی میگه منفعت ملی همین کار تقاضا میکرده است ولی رحمان منفعت ملی را هیچ وقت بالاتر از منفعت اولوی خودش نگذاشته است منفعت عزیزمای گازیتخانک منفعت سامانجان منفعت رستم گرچیک منفعت فاطمه منفعت تخمینه منفعت یعنی که فیروزه و زهیر اسماعیل اینا همش بالاتر از منفعت ملی هست این امکان نداره که بهبودی ما و شما سبب شود و ما و شما را در حالت نیک نگاه بداره اما خاطر این قضیه را باید هر یک قدم ما و شما با خوبی فکر کنیم با خوبی دقت بدیم که چیکار میکنیم آینده سلامت باشی برادر وطن بارک الله سلامت باشی برادر خوب بله برادران خوب با یک بار دیگه تذکر میکنیم در مسئله لایکاتون 250 لایک و 282 نفر در نظرسنجی اشتراک کردن
282 نفر در نظر 183 نفر 250 لایک و ماشاءالله 85 نفر بر اصلاح پادپیساتیا کردن. یعنی فذکر فان ذکرا تنفع المؤمنین. خب برادر 7 پلس 70 بعد برادر مبارز. بله 7 پلس 70. برادر محمد اقبال السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. پروردگار زنده و سربلند باشی برادر محمد اقبال. من آوازات نمیفهمم، من گپ میزنم. برادر محمد اقبال امی رحمان فهمیگم امی پتهوش نیکا. من برادر محمد اقبال رنگ یک کمباینش میبینم. امی پتهوش نیکا رنگ یک کمباین. خیلی کمباین در پوله میدره کو برادر محمد اقبال لوبای خیلی علفا میخرم میپرتویا کو. امی رحمان افتا کو فرق نداره چه خیلی میلتی هستی در تاجیکستان کو. یا ترماد منا یا میکشد یا که تریزه دنگلات منا. این خپی ما را بی کی اویلگ ما کم کس که زندگیش تو گبروا نه در فکر دولت باشه نه در فکر چی. سویتا میکشه که ای ساعتی 6 نبروی. نواسای من کتگی کنن دخترای من کتگی کنن بگردن برادر محمد اقبال. درست 100%. رحمانوفی آقی پدر تو والله قسم ای زن مرد تاجیک تو میترسی. تو اگر ای زنکو نترسی همون زنکای کار میان سنی روسیه همی اویلی که روسیه را بتیش دواتنش بیسته چکومه نه. والله قسم تو ای زن مرد میترسی. تو اصلاح میکنی. اصلاح دتای بنیتای اولش پروردگار تو اصلاح کو قبیده نمیتونی. ستاتیای 700ش بزن تو ایشالله رحمان اصلاح دتای بنیتای تر رحمانوف. تو رحمانوف ایتاری اکتیوری تا کو بس کن. تو اگر اکتیور میشیدی کو والله قسم ای کو دامو اکتیوری تو جه دامو یارو تو فیلم جزیر میکنی هاید میکن. تو رحمانوف بله آقی پدر رحمانوف امروز برادر محمد اقبال یک از اسوار کم ایسین لیلا بود بگفتم همه امام علی در جون موزد است. گفت اگر شما را امام علی در جون توزه باشه ما را گفت اچهشو گفت در جون موزد است دمو هیکلش میبروی. گفت هیکلش هم میبینی. گفتم امال ساز که افاش نیفته است اگر نه با صورت افاش افزنه با عبارت تلختو میکفی. در رحمانوف بله والله قسم برادر محمد اقبال من همی ایبا پدر مادرمو غلامی همی سیمیا خودمو غلامی همی سیمیا زن و فرزندمو کو ایما اگر بد نشوم برادر محمد اقبال والله قسم اگر انت خب کنیم بریم برادر محمد اقبال. آزمای خیلی سویت هم میبینیم یک ساعت 2 ساعت زن و فرزندان کو بعد ما والله قسم روز شو بیاره دیگه یک گای اگر حاضی ما خب کنیم هم تا دلنشی بریم. ای مردم والله قسم هم بیزنسمنه میگم به همی اصلاح 100 سمروی نمینه کو حالی رحمانو زنگ تو بزنه کو هر یک قدمت یک شراکی راست نکنه چه میگه بگه انا اونجا بعد کو یا برا با کسلی چوم چی میشه دل میشه میکفه اخیل. الاسلام کان غریبا سیعود. ای برادر محمد اقبال دیگه به خدا قسم نمیدونی چی بگوی برادر محمد اقبال. بله زنده و سربلند باشی برادر محمد اقبال. سلامت باشی برادر گرامی. بارک الله. واقعا یعنی که وضعیت همین است. بله اگر هر چی قدر که شما در خدمت رحموف یعنی این نیست که یک دوره باشه که شما نفهمی بگی خیلی نیازی دورش در سال آینده بهتر میکنه. 35 سال در قدرت های لوبای پهلو قطعی و مختگیم رحمان فختم و مختگیشی پس به ترسی قیدیه این قیدیه همین شکل باش وضعیتت بس یه رفتن میگیره. بله تاجیک بعد برادرم بوریس تاجیک. بله تاجیک. السلام علیکم.
و علیکم السلام. акай Муҳаммад Иқбол созен. سلامت باشه برادر. бародар, ман як пешниҳод доштам, як-ду пешниҳод доштам. Ман бисёр амин мақсад гӯям каналҳои сиёсӣ амин чизҳо бисёр таҳлил мекунам. Манам бисёр амин дар шабакаҳои иҷтимоӣ мешинам, таҳлил мекунам, бисёр тамошо мекунам. саҳифаҳои хориҷия мақсад. барои ҳамин як-ду пешниҳод доштам. мақсад амин шумо мегӯед бисёр аксу материалҳо доред, на нисбати ҳамин режим аксу материалҳо доред. барои чӣ ҳамин аксу материалҳои мақсад дар вақтҳои ягон маъракаҳои сиёсӣ, масалан гуфтем ана сиёсати амрикои агар нигоҳ кунед, сиёсати демократҳое, масалан ҳамин як дела Эпштейн гуфтанд, делаи Эпштейна мегиранд. ҳар замоне ки мардум интихобкунандаҳо мақсад ҳар замоне ки ягон чиза фаромӯш мекунад, мегиранд ҳар замони мувофиқ ҳамин делаи кушодаам мегиранд. ҳар замон ба мардум паҳн мекунанд, ба шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн мекунанд ки мардум интихобкунандаҳо мақсад аз ёд набарорад, ҳамин чиза аз ёд набарорад. масалан ҳамин сиёсати ҳамин демократҳои амрико барои мо бисёр як аҷоиб дарсе аст ки масалан бо ҳамин делаи Эпштейн тамоми мардума дар як чӣ гӯем дар як тарс медоранд, ба ёди мардум гаштаи баргашта андохтан мегиранд. ҳар як замони мувофиқ дар ягон маъракаҳои сиёсӣ ҳамин делаҳоро паҳн мекунанд ки ҳар ҳамин вақтҳо мақсад рейтинги президент паст шудан мегирад. ҳар як боре ки ҳамин делаҳоро масалан чоп мекунанд ва мекунанд, рейтинги президент паст шудан мегирад. барои чӣ ҳамин практикаро шумо мақсад наметавонед ҷорӣ кунед дар ягон масалан пеш аз ягон маъракаҳои сиёсӣ? خب خلاص برادر گپ تا گفتی گوش کک. همین برنامه سیمیکا نیوز هر هفته داریم یگان دموکرات‌های آمریکا همینطوری برای پرزیدنت برای مقاماتشون همینطوری کار دارن. سوال داخل سوال ندارن. نفهمیدم برادر. برنامه سیمیکا نیوز هر ماه نشر می شود برای اویله رحمونوف چه زخوت میکند. برنامه 28مش رفت. یعنی که 29مش باید که ماه می آماده کنیم. همین خیلی هر ماه رفته است. 2 ساله برنامه سیمیکا نیوز داریم. میبینی امیره یا نمیبینی؟ میدونم. میبینید. همین هفته گذشتگیش همین ماه اپریل برای چی بود برنامه سیمیکا نیوز؟ ندیدم. راستی گپ ندیدم که هفته گذشته ندیدم، لیکن من هر زمان وقتی نمیبینی پیشنهاد من میگه الله که لما تقولون ما لا تفعلون، برای چی میگوید نمیکنید. وقتی که پیشنهاد محمد اقبال میگه مردم نماز بخونید، وقتی محمد اقبال خودش نماز نمیخونه. یه مردم مبارزه برید ولی خودش مبارزه نمیبره. یه مردم دروغ نگید ولی خودش دروغ بگه. یه مردم تهمت نکنه ولی خودش تهمت کنه. یعنی که گپی قابل قبول نیست. ولی ما برای اویله رحمونوف یگان مخالف و یگان کس به مانند ما، یعنی که اویله رحمونوف همه معلوماتش نشر نکرده است. اگر رحمونوف مثلا سنودین یا این که چینوم داره اون یعنی اپشتین یا این که این چیزایی که نشر میشوند اونها اگر یک بار یا نوار بگیرن نشر کنن، ما هر ماه معلومات داخل اویله را نشر میکنیم که به کدام وضعیت به کدام حالت مخصوص برنامه. و این قدر رئیسی که ایکار گرفت اصلاح برنامه شما کرد، اینا را نادیده میگیره؟ از رئیس بسالی وقتی گپ زدی من گپ میزنم اکر. یعنی که این قدر آدمای رئیس کانیبادوما اصلاح ایکار گرفت، رئیس رودکی را اصلاح ایکار گرفتش، رئیس پارلمان محمد طاهر زاکرزاده 2 بار باید رئیس پارلمان سپیکر میشید، اصلاح نوشته کار گرفتش با 10-12 مقاله. رئیس رودکی را اصلاح گرفتش کار، یعنی که کلوبا نظرزاده را اصلاح کرد گرفتش، معاونو از رئیسا از این چیزا. این قدره که ما برنامه نشر میکنیم، اگر همینا را که خودت نبینی و ندانی دیگه یکون گپ ندارم، من دیگه واپشه گپ ندارم. اول ببین برادر گرامی، الله برکتت بده، پیشنهادت بهترین دموکرات‌های آمریکا را میبینی. برای چی؟ به خاطر اینکه کانال‌های کلان دنیا در اختیارشونن، میتونن که توسط اونها نشر کنن. ما هم یه اصلاحی چیزی تونستیم کردیم، ما یگان گرند نمیگیریم. کانالایی که
اون دموکرات‌ها دارن میلیون میلیارد مصرف میکنن تا اینکه اون یعنی که ناسیونال نیمو تمام جهان تماشاش میکنن. اصلاح یگان کس یگان خیلی گران نمیتیه با همین زوری خودش به حول اراده الهی کارمون انجام داده استیم. آیا کاری کمه؟ با همون خاطر برادر گرامی برنامه نامه ها از ناحیه ها درد هر یک ناحیه را نشر میکنه. در کدام ناحیه کدام رئیس جماعت کدامش در عینی کیه، در پنجکین کیه، در ایسرافشان کیه، در قرغان کیه، در شنبه، در رودکی، در حصار، در ایگر، در بدخشان، در غرم، در نورآباد، در فیض‌آباد، در نورک، در دنغره همه اینا را نشر کرده سیم. ای که نمیبینید وقت ندارد ای با ما ارتباط نداره. ما کارمون انجام داده سیم. یگان دموکرات امریکا رنگ اصلاح کار نکرده است از بپل. دموکرات امریکا را اگر برای بگوش که به خاطر با کار میگه ما زندگی دارم، زن و فرزند دارم، ولی اصلاح به خاطر زن و فرزند و کودک زندگی نگفته است، به خاطر وطن و به خاطر الله شکر کرده است. انا اینا میگن یعنی که انجام دادن کار. ما کارمون انجام داده سیم. چی کار نکردیم؟ تو نام بگی در موردی کی ما برنامه نکردیم. لب با آدم نام بگی که اون مقامدار باشه. قفلان با رئیس ناحیه، رئیس ولایت سوخ کردیم. رئیس کانیبادام گرفتیم، پیشوای معظم کانیبادام 12.5 سال زندانش کردن برای دزدی و غارتش کردن. بله دیدیم. کردیم. چی قدر ما آدم را ایکار گرفته مثلا زندان کرد، پرابلم کرد، همش اصلاح کرده است. پس بله دیدیم. میگن که انا میگن دختر همسایه خلمنی ای، میگه دختر همسایه ای، این دختر همسایه هر روز میبینی زنگیر اینه که در نظر نمیتوه و یا وقت دیگه نگاه میکنی که فلان برادر یعنی که احمد جان محمود جان توی با پگه بیایید، وقت میره عروس هم میگرن میبرورن میگوی واو این دختر همسایه تخشوب دست من ندیدمش. برای چی؟ به خاطری که او چیزی که از پیش خود است اهمیتش نمیتی، ولی دموکرات امریکا را اهمیت میتی. برای این تبا فکر نمیکنه که دموکرات 50 تلکانال داره، یعنی که میلیون کار میکنه، 10 بیزنسمن یعنی که برای همین تلکانال را کمک میکنه تا اینکه از نگاه سیاسی بالا بروند، با آینده یگان کار بیشتر و پول بیشتر کار کنه. و بیزنسمن یگان بیزنسمن توجیه قطعی اصلاح یعنی که گفته است که اصلاح تو کار که همه 75,000 سالانه مصرف میشه، من نتیمه تو کار که بعد من کار میکنم یا کار نمیکنم. سحر برنامه را میمونم، بگایی برنامه منبر مهاجر رای پگاش یا برنامه دیگر میکنم، در روز 2 برنامه تشکیلش میکنم رفتن میگیرم، بخش خبری تشکیل میکنم رفتن میگیرن. یکی چی دستگیری کرده؟ قبل از این که طلب کنه اول دستگیری کنه، بعد از اون تقاضا کنه. برادر محمد اقبال برنامه تو در هفته 4 بار شده است، نامه ها از ناحیه ها باید 5 بار شود. یست میگیم برادرها کار سخت‌تر قبیدن در کره. اینا برادرایی که مونتاژ میکنه 3000 مثلا 4000 بار شما جدا کرده میشوه تا شما هر روز برنامه کنه یا یک تا سحر یا تا بگاه بکنید. چیکار کرده؟ هیچ کار نکرده، ولی ما بازم از خودمون کرده اسیم همین کارها را. در ایستادن در کره آیا در صدا نمیآید برادر؟ وقتی 2 دست که صدا بیشتر میشه. اما خاطر کوشش کنه، همکاری کنه، کوشش کنه، یعنی کمک تونه بکنه، کوشش کنه معلومات روان کنه، بعد از اون کارمون انجام میتونیم داده. اما خاطر طلب زیاد است ولی در عمل هیچی. میگوی که برای چی شما رنگ اپشتین مثلا نمیبراری اویل چیزا را؟ ما هر برنامه 3 مکانیوز پرابلم اویل رحمان گفته هستیم. ما هر 3 مکانیوز دخترش چیکار میکنه، دامادش چیکار میکنه، نبرش چیکار میکنه، افرادی که با اویل نزدیکن، شرکت‌های رستم، چی از مرمری است، چی از دیگه‌ش است، چی از اویستا گروپ است، چی از بانکی اوریون بانک است، همش نشر داریم. آزادش خیلی مردم فریب کرده است. شرکت علیگ ملیک به خاطر فریب کردن زنگای تلفنی و از مردم هر ماه تا 7 میلیون تا 10-15 میلیون دزدی کرده، خونه‌های مردم سوخته است، نشر کرده استیم. کمپانی‌های بوک میکری که رستم حمایتشون داره، دلشاد جورایف از مردم پول گرفته است، مردم با خودکشی رفتن، اصلاح نشرش کرده است. چی را ما نشر نکردیم؟ ولی تو خود بپرس که توی که خود مبارز میگوی، تاجیک میگوی، زید همین اویل رحمان فی در حیاتت کمک کرده با اصلاح نکرده. پس طلب کردن یا آدم وقتی که من کارگر ما معاش میتیم و خودم تا سحر کارگر رو میبینه کار میکنم، لوبای وقت کارگر اصلاح مینویسه استاد همین مسئله همین خیلی کابنس فلان چیکار کنه، انا این کارای خلقی کارای خلق، یعنی ایتری نیست که من یعنی نی دستوب نی باشم کار نکنم. قطعی بچه‌ها 24 ساعت کار میکنیم.
انا ایرا میگن که ما به خاطر پول کار نکرده حساب دستیم. پس انا مینا پس وقتی که برادر گرامی طلب میکنه که همین شما همین کار را بکنی، پس شما در برابر ما باشه، خودت باش. یک ماه نظارت که اصلاح، بعد از یک ماه کار اصلاح چی در مطلب مقاله علاقیده نشر میشه در سایت پایگاه اصلاح، عکس راست کردن در کار برای اون مقاله نوشتن تحقیق یک مسئله، عکس راست کردن دیگر مسئله، اون در سایت گذاشتن دیگر مسئله، اون ازوش کردن دیگر مسئله، اون منتج کردن دیگر مسئله، اون جابجا کردن که حاضیمو تا 15 می برنامه‌ای که نشر میشه من آماده دارم که تا 15 می چی برنامه نشر میشه. یعنی ما کار کردیم، یک برنامه تا 5 روز منتج میشه. پس تو بفهم که برای هر روز برنامه تقدیم کردن چقدر زحمت میکشی که یعنی که باید او کار انجام شود. ولی شما چیکار کرده؟ بیزنسمنی که در خونش تگی رحمان و ظلمش داره انتظار چنش کردگی که باید پگا پول شب گیره، چی خدمت کرد برای وطنش؟ هیچی. برای رحمان رو خدمت داره، برای عزیزمو خدمت کرده است. اما خاطر خواهش میکنیم شما اول نظارت بره، اول ببینه، بدروی پایگاه اصلاح نت بخونه مطالب نشر شدگی را، بدروی یوتیوب تماشا کنه، فیسبوک بخونه، توییتر نگاه کنه، تیک توک، اینستاگرام نگاه کنه، همه همینو اصلاح هم ببینه که هستن. ما کار کرده ایستیم با همین شکلی که امکان انجام کار داریم. بله برادر. سلامت باشید برادر گرامی، به خاطر چیزی گفتید ولی ما هم اون چیزی که داشتیم گفتیم. تو اینکه فذکر فان ذکر تنفع المؤمنین میگه الله، بیاد بیار مسلمان ها را تا اینکه بیاد آوردن نفع میرساند. ما کاری کردگیمونه گفتیم و شما هم میتونه تفتیش کرده دیده که آیا همه آدم راست میگن تری کارو کرده است؟ اگر که نکرده باشو میگوی یکم آمده بود تو ماهی اپریل سیمیکنیوز نشر نکرده، ماهی مارت نشر نکرده، در رمضان بود نشرش کردیم، همه شاهده. ماهی فوریه رمضان بود نشرش کردیم، ماهی مارت بعد رمضانش بود نشرش کردیم. یگان چیزی نیست که ما یعنی که از مسئولیتی که باید بکنیم انجام نداده باشیم. ولی شما چیکار کردید در مقابل همین ظالم؟ هیچ کار. همچون تماشابین حتی در تماشا کردن میترسه بعضی. همون خاطرش باشه کار کنه با اصلاح تا اینکه ما کارمون انجام بدیم. بله جنگل دیگه داری برادر؟ سلامت باشه برادر گرامی. خوب انا خیلی است. پس وقتی که شما طلب میکنه بفهمه که ما کارمون انجام دادیم، به این شکلی نیست که ما شتگی باشیم و فقط گپ زده باشیم. خب بیننده عزیز گرامی 273 لایکاتون رو بگذارید، 274 لایک و در نظرسنجی که اشتراک کردیم گذاشتگیم 321 لایک، یعنی که نظرسنجیتون رو. اگر روسیه شما را دپورت کرد چیکار میکنید؟ برمیگردیم و بریزه میکنیم. با توریستان برمیگردیم میریم بریزه بریم 88%، 12% دیگه است که یعنی که ما فرق نداره. اگر رحمان چیکار میکنه نمیکنه ما میریم یک کشور دیگه مهاجرت میکنیم. با دروغ میگن، دولت دروغ میگن، همون 98% 92% با حجت‌ها فعالش میگردن میآیند. این توجیک ما اصلا مردم گپ نمیزنیم، نه هستند اون که میگیم همون در حقیقت در بی‌تر دیده است. 4 سال 5 سال پیش گمی واقعا هست و چهارم میگیرن میبرن جنگ شروع میکنن، کشته میشن در خاک اوکراین، جسداشو به نشان میشون. پدر مادرش داجا منتظر میمونن در حال جسداشو نگردوندن نبردن شو. خبری را میگذاریم، گفتی گپو از این میگذاریم، گپو دیگه در میریم دنبال. بله متاسفانه دیروز یک اخبار دیگر خود یک نماینده حزب نهضت اسلامی در ولایت سوخت در شهر اصفهان متاسفانه یک هفته پیش به قتل رساندن و جسدی به جان شد بعد یک هفته افتاد. این همیه بچه ها حکومت تاجیکستان یک نفر 60 ساله که کده وقتی در حزب نهضت اسلامی نماینده حزب نهضت اسلامی در اصفهان بوده است. این مردم در بسیار پارتی‌ها کار کردگی‌اند، کار کردن در حزب‌های سیاسی کار کردگی‌اند. در اطراف رحمان با والله قسم نفرای هستند که خون ملت تاجیک خوردگی، خون ملت تاجیک در گردن هوا کار کرده ایستادن. نه باید به این درجه شد که انسان عادی یا انسانی که در حزب کار کرده باشه بگیره او را بکشه. خدا لعنت کنه، خدا لعنت کنه شما را. آخه ما چند لعنت کنیم شما را بکمای. و متاسفانه سربازی که 10 روز پیش از
گپ زده در برنامه گری که از دریا سرزیر که در دریای کوفرنیهان از داخل ازبکستان در یافتنش جمله پدرش رو جسدی به جانش گرفته و در ناحیه فیض آباد با خاک سپرید و این مردمی که در خاک روسیه تجاوز میشوند از مسکو مردم پیش دارن آدمایی که کسب بگیم کسب‌های استاگی داشتن دنبال انجینیر بدن پرره بدن ساحه ساختمانی را همون مهندسی درجه عالی بدن از اون سبب که پاسپورت تاجیکی داشتن در مسکو دیگه اجازه کاریشون ندادن خیلی رفتن در سیبیر یا کمی ایستادن و بچه‌ها خیلی خبر کردم از اون جور نفرو همسیفای خدمت دادن دنبال الحمدلله دی پرشو کردم رفتن تاجیکستان ببینی رحمانو برای پیشواز گرفتن پوتین یک گپ تو میگم برای پیشواز گرفتن پوتین از هلند یا که گلندیاش میگن که شما بعضی از هلند نمیفهمید از مملکت گلندیا گل بود که همون گلی که رحمانوف مبلغ صرف کرده با طیاره از گلندیا برد در تاجیکستان برای همین پوتین گذاشت پوتین اومد بیا از طیاره پایین شده بیا در حرمسرا در بهشت درآمد که چه احساسی خوبی کنه و رحمانوف استاد کوش لغت بزنه همون قنیکر دیده که همین قدر تو نمیدونن با حکومت روسیه با معامله خوب با انسانیت باز زد به زوری میره ببینه ارمنیا 3 میلیون ارمنی و 2 میلیون و 500 هزار از همین زیاد 2 میلیون و 500 3 میلیون در روسیه زندگی میکنند کمترین ارمن به بدترین ارمیان از تاجیک ما پیسه‌دار و پولدار باید از روسیه اگر شیطان و حیله‌گر چیزا باشن ارمنیا پولدارند ببینه که پاشینیان یک آدمی عادی پرستوی دیروز تمام کلی اروپا را فریاد کرد در خاکش کنفرانس اروپا را برد زلنسکی را فریاد کرد ببینه همه ندیدیم که یگان حکومتداری روس خسته باشه در تلویزیونش گفته باشه که همه که ارمنیا را دیپورت کنه ما را برای دت خلبان حرامزاده ای که رحمانوف با هروئین خفی شده از خاک افغانستان هروئین آورد خفی شده تاجیکستان در قرغان تپه محکم شد دیده که چی حال سر آدم در همون حالت ها در روسیه بودم خدا شاهد ما را بردن محکم کردن دنبال همه که پتن داشت به خاطر پتن داشتن و وقتا نه پتن برادن ما را جواب دادن دیگه بچه‌ها را جریمه کردن پولش را گرفتن ببینید ما را چی ایو استفاده میبرند چی ما را به قدر مینن برای منافع ما این از یک بار نمی دنبال 1000 نمی 100,000 بار گفته گید ما از دنبال زیاد گفتیم برای منافع عائله رحمانوف از بحر صدات گم شد صدات گم شد برادر مبارز 01 نمیدونم مشکل در کی است صدای شما گم شد برادر خب صدای برادر مبارز گم شد بله خب این برادر که ما البته در مورد قتلش برادر داملا منون گفتیم یعنی اینا 11 با قتل 11 کارچه 11 ضرب 11 کارت کشته شد و اون نفره که اومدن اینا بردن انیق کارمندان مقامات امنیتی بودن یا ملیسا بودن به خاطر چی دو نفر بیگناه دیگر هم بگیری گویا که همینا همی کار کردگی هستن با کلاشون میزنید تو اینکه گویا که جنایت پیدا کردیم گفته ما ایرا کارمندا یتیم کشتگی یا کارمندا رمضان رحیم‌زاده کشتگیشن یگان کسی دیگه را کشتگی نیست ما یگان نفر دیگر را در قتل این شریک یا که هم چی نمیدونیم متهم نمیکنیم غیر از کارمندان مقامات کمیته دولتی امنیت ملی غیر از کارمندان ملیسا همین دو نهادن برای اینکه این قپلا گرفتن رفتن با دلی پر تنها و تنها با کارمند مقامات میره ترا بوارد میکنن که ما بچه ترا از زندان آزاد میکنیم و $100,000 را میگیریم میره انا به خاطر که همین $100,000 دیگه نتیه باید مبارزه بردن در کاری که یگان کسان بیگناه زندان نکنن تا اینکه آزاد شما بکردید برای همین که 100,000 نتی خانه نفروشی نتی مهاجر نشه پرابلمات نشه باید مبارزه بری اگر این حالت امکان نداره که یعنی که زندگی بهبود و خوب داشته باشیم تا اینکه ما چیکار کنیم
در داخل در خارج زندگانی کنیم. اینا میتا پولت هم میگیرن، خونت هم میفروشی، پرابلمات میکنن. برای چی؟ به خاطر اینکه تو یعنی که غلامی، تو یک شهروندی غلامی باید تو کشته شی. یعنی که باید تو کشته شی. برای که کشته نشی باید فکر کنی از امروز به خاطر فردات. هر چی که میترسی همون قدر بدبخت میشه. هر چی که میترسی همون قدر یعنی که گفت گپا فایده نداره. ترسی ما و شما میتونه برادرایی که مشکل دارن توسط برنامه در آمدن با چی بدروین؟ با واتساپ زنگ بزنید. مرحمت، یعنی هیچ مشکلی در شما وجود ندارد برای زنگ زدن توسط واتساپ. خب بعضی از برادران در مورد کمک‌هایی که به مردم آفات، یعنی که آفت‌های طبیعی و آفت‌های الهی که سیلخیزی‌ها آمده بود در کولاب و در اینها، بله کمکاتون باید هر کسی که امکان دارد میتوند به خاطر مردم یعنی که مصیبت زده کولاب، به خاطر مصیبت زده مردم یاوان و هر منطقه هایی که امکانی دستگیری کردن میتونید انجام بدید. ولی کار دولت هست، اینا باید رحمانوف خودش بکنه. اینا باید رحمانوف از بیوجتی یعنی که آزاده، ای بیوجتی کلیوپاترا، ای بیوجتی رستم، ای بیوجتی یعنی که اوستا گروپ، ای مرمری، ای امینا مرمری باید گوش کاکراز دایوانن، باید گو برا بکشه برای مردم بتیا گوششون بتیا باید نگهشون کنه. یک کلوب هم ای دنگره بگیره برای مردم آفات زده را، ای پتیسا فابریکای مرمری بگیره بیاره گوششون مرغشون بتیا تخمشون بتیا زندگیشون را بهبود کنه. شرکتی مرمری در دنگره که نو شدش مثلا با چیزای جدید ایلوگی از اونها باید که یعنی که به این مسئله گفته گپو دستگیریش انجام بتیه. و اون خاطر باید در این قضیه یعنی که رحمانوف کارش انجام بتیه. این وظیفه رحمانوف، وظیفه رحمانوف و وظیفه رحمانوف باید به هر شکلی که هست برای مردم بکنه. دولت در دسته وظیفته یعنی که برای سگی یک خارجی مردن تعزیه بیان میکنی، ولی اگر خوزی در یگان دولتی گوشت دور رفته دنیا اگر از سیلخیزی شوه رحمانوف 3000 بار میخیزه یعنی که تعزیه بیان میکنه. ولی همون روز یا تعزیه ای پیشوای ملت تعزیه بیان شده یگان گپ خبر نیست. ما تعزیه تر زدگی نیستیم. این ملت باید به عملا نشان بدی. با 4 تا بیزنسمن دیگر مجبور میکنه که بری خانه بسازه، تمام هم خختی هر نمیشه. باید تو خودت دکار باشی، باید تو خودت در این مسئله یعنی که سهم خودت داشته باشی. یکی از نوشته است که تو غلامی گجای ای امریکای ای اسرائیل، ما یعنی که خدمتگار همین ملتیم و در خدمت همین ملتیم. میخواهیم که غلام بودن تاجیک دیگه غلامی هیچ کس نباشه، اما تاجیک غلامی هیچ کس نباشه. هدف ما انا همی است، دیگه یگان هدف دیگه نداریم. به همون خاطر وقتی که می نویسی و فکر میکنی یعنی خوب فکر کنی. ما رنگ پیشوای شما غلام نیستیم، ما آزادیم. گفت حضرت عمر که متى استعبدتم الناس وقد ولدتهم امهاتهم احرارا، از کی مردم شما غلام کرده در حالی که یعنی که مادرهاشون اونها را آزاد تولد کرد. پس شما قبل وقتی که غلام فکر میکنید ما غلام نیستیم، ما آزادیم و آزادانه گپمون میگیم و آزادانه ما یعنی که در فکر همین ملت مردمیم. ما چی گفتیم در برنامه پیشنهاد کردیم که حکومت رحمانوف کرده است همون کارا و ما دروغ را تهمت داریم. چی جای کاری تشکیل کرده است، مردم با کار تامین کرده است، زندگی مردم یعنی که با وضعیت خوب آورده است، یکون کار نکرده است. پس وقتی گفتیمش چی جای غلط داره یا اینکه گپ گفتگی ما کجاش یعنی که غلط است، تا اینکه تو بگو که گپ ما غلط است تو ما بفهمیم گپ ما غلطه. اگر گپی غلط نگفتیم مرحمت، اگر غلطی ما را یافتید اگر پس گپ زنید، هیچ یگان مشکل نیست. خب برادرای گرامی 2604 نفر با دیگه برنامه تماشا دارید. برنامه اصلاح گذاشتن لایکاتون در یوتیوب بودگی ها که در 3 کانال تماشا دارید یعنی که لایکاتون رو بگذارید تا سبب بیشتر شدن عدد بیننده گردد و تا اینکه مردم ناآگاه دیگر یعنی که بتونن دیده و فهمیده. بله برادر عبدالرحمن فهم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. حضرت ازدیوات سمیکنیده امام علی را جانبا میگه که چی با تعذیت بیان کنی نرفته
آخه داود درونی لای لقاق کی میرود اوجا؟ کدام آدم میخواد داود درونی لای لقاق میرود پیش مردمش تعزیت بیان کنیم؟ اینجا یک کنسرت میشید حداقل گل دخترکو در دستانشون گل. بعد انسان تعجب زده میشه که میگن که او در وقت جنگ رئیس جمهور خست افغانستان رفت. خود افغانستان با زور مجبور بود رفت. در دنیا مردم اومش و میبره کودکاشون میمرن همین جا نمیره و کجا میخواد درون جنگ میره و автомат پشت خطی کجای رفت او کجایی که رفت نرفت در وقت جنگو در گردشون سهرا بود یعقوب سلیم بود اونو مردکو غفارشیدا بود در گردش که ای با چیزی او رفت ای پشتی او رفت ایروز ای پشتی ظریف ای پشتی شمسالله ای پشتی رستم یکم جو رفته نمیتونه دیگه ای پشتی شاروخ و ظریف و پریف و ینگه و کیلن و دماد کجا میشه ای پشتی اینو رفته بعد آدم یه جای میره که در چشمت خوشرو بوده و خوب بوده و تازه بوده و دیوالک رنگ کردگی باشه درون میمونن کریشای مردم ناو کنین کراسکه کنین در کتورای کریشایتان پیش آمده خیش آمده هرچی بنویسین که برای جناب در چشمش خوشرو بوده و بدونه که تاجیکستان بهشت روی زمینه در درونی اول لای لقاق کی میره و اما مجبور میکنه امورا که خیلی برین خطانه قداتان دراز یا نشان میتین یکم جو بشنین قاقاق پاتون تر نشوه هیچ وقت فکر همه قومیش نگاه میکنی یکم کارگری دولت نه مینیسترش نه وزیرش نه رئیس جمهورش نه یکم چی میگن شون رئیسای همو رایونو هیچ در فکر همه میلاد نیستن تماما در فکر میلاد نیستن نه که برای یک بچه گرچک شونه زندان نکنن گفته 200-300 هزار تاجیک چی میکنن ای بحری 200-300 هزار تاجیک میگذارن بگذار ارسا تاجیکارش را تشرب میکنن محکم میکنن چورکه میگن جمشود میگن روشن میگن برای یک بچه حکومت 200 هزار تاجیک محکم کرده بودن که بچه حکومت آزاد شد و مایل فلانی و چشم خطی میله درست برای یک بچه حکومت امروز خورده گشته بچه‌اش آدم زدن کشتن نیمی خلق زدن در تاجیکستان با ماشین حکومت یکم درد نداره بچه او زندان نمیشوه یک تاجیک بیچاره در کیم کجا یک که میگرده درد دلش میگه تمام جوک جانداری همون حکومت میکواشه تا پژرنیکو را میکوانش دیگه پژرنیکو را موضوع همش ملیسه شدگن خیلی پژرنیکو را خونه به خونه میگردن مخالف میکوان در حیات نمیبینی که یک وزیر امنیت یا که وزیر کارهای داخلی یکم دولت بیان برای خوبی ملتشون اومده باشن هیچ باره نمیبینی که برای خوبی فقط میان گفتی خودت میموراندوم امنیتی یهود پاد زنده با زنده مردکای فلسطینی را در خونش دوارده علاوه زدیسته یا یهودی نمیره تاجیکستان که بیا میموراندوم امنیتی کنیم همون آدمای ما را گرفتگی را بودیم چند قدر تاجیک امروز در اسرائیل جنگ کردیسته زیدی فلسطینی ها یا تا همون در کفتگاه جنایی نیسته یا با اون تشنامش هم تروریست نیسته کو شاروخ زوری خطه طریق قناتات پا میگیری با کم خطه در بین بچه ها میگه که آینده پریزیدنت تاجیکستان ما کو بخیه یهودی را نامش برار که تاجیکستان رفته که در اسرائیل جنگ کردیسته در اوکراین جنگ دارد اما اوکراینش هم میدونیم که فروختگی هم تاجیکو را در اوکراین دیگه تمام همه اوکراین را حق نداره این کار کنه به خاطر چی یعنی که ازبکستان میگره در اوکراین جنگ کردگی را دلای جنایتی میکشه یعنی که حکم زندانش میتیه برای چی تاجیک مجبور میکنه با پروکورور ژنرال حبیب الله وحیدزاده میگه که تو وقتی که شهروندی روسیه را گرفتی تو باید که در اوجا کار یعنی که جنگ کنی چیزی میگن طبق قانون همون دولت عمل بکنی ولی چرا وقتی که شهروندی دیگه کشور تاجیک میگیره غیر روسیه تو را با جوابگری جنایتی میکشی و یک برادر شهروندی شوئد سره داره امی یک 3 روز پیش همراهم گپ زد
شهروندی شویتسیا را داره. نام فامیل هم خودش قطعی پاسپورت شویدی گرفتگیه. رفته از یه دولت میگم در اونجا رفتن کاپیتان رستش کن برای چی تو برای که در تاجیکستان با نام همین فامیلیت دکفت کو میگه ای بردک من شهروند تاجیکستان هستم من شهروند گلندیم میگه 6 ساعت کاپیتان رستم کردن بعد باید حال زور قطعی سرم دادن که شهروندی چیه شهروندی شویتسیا نگاه که تاجیکی شهروندی شویتسیا را همه قوم مرندوم امنیتی امضا کرده که تاجیکی پاسپورت شهروندی دیگه جشتگیر می قبلا پرابلم کرده است برای نام فامیلش همون نام فامیل کنگی پاسپورت تاجیکی شه نیکی هیچی کارشون توغری نمیگیره حضرت یک گام کارشون ایش به ایش توغری نمیگیره در یک جمعه خیزان چند تا شهروند زندان میکنن برای سوریه همون شهروندایی که زندان کردن همه شهروندای روسیه بودن سوریه رفتن چی با شهروندای روسیه که در روسیه به طرف روسیه به ضد اوکراین از جنگ میکنن اونو را در کفتگاه و جنایی نمیتین فردا که او آدمکش بگرده تاجیکستان بیاید او ضرر نداره برای شما را یا که او را تروریست حساب نمیکنین شما یک مردک میرود ای تاجیکستان در اسرائیل خیر مسلمان هم میبره در فلسطین مردکا را در خانه هاشون درآورده زنده به زنده به خواهش علاو زدستین و یهودی تاجیک کدام هست فرد و بعض میگرده با تاجیکستان میاد وای ضرر نداره برای کشور شاروخ آینده پرزیدنت آینده تاجیکستان میخواد که فوتو په میگیری در کروگ خودت میگی پرزیدنت تاجیکستان من میشم این الکشار همش یدینه خوی میکنم کنی بخیر کفتک بزن کو امورا بکو سیرو را نبرو رو خو شاروخ پرزیدنت دنیای او ای اولاد میگم من خوبترم همین سیرو را نبرو رو خو خوبتر باشه بهترین خوبتر باشه باید خوبتر شوه پرزیدنت اگر برای بهبودی کشور باشه بشه پرزیدنت ما رخش گرفتنی نیستیم اون مردک پروژه داره کار کردنی اولی میگه من قطعی رستم اول میشم بعد رستم برغم میزنم بعد دولت هم میگیرم بعد اتم دیگه هر وقت که شوه آش بشیدگی نه که فقط برای کشور باشه بخزای حوزی نشان میتم اون قطعش باشه میگم فتح سعید در رئیس زنکا میمونه تمام دیگه توریه در جای خشتمان سامان همین دوری زنکا دیگه مردکای تاجیک خیال میکنم نیم کلامر چی دیگه نامش فتح سعید در رئیس زنکا میمونه گفته گپا دیگه تمام گپی زنکا دیگه مردکای تاجیک همون در کی جای میبینی دهانش پری ناس کرده اوچ کوکادا نام شوا وقت دهانت پری ناس کی جا قطعی تو یک کرده شوا یا الله فقط ای پشت گپ میزنی هیچ که در بیارد نیست یا کی جا قطعی یک کار کرده باشه 100% به خدا باور که 100% خداوند هدایت کنه مردم برادر هر چی که تونستیم گفتیم برادرها میخیزن واقعا درست میگن پروژه های امریکا رو میبینن دموکرات ها رو میبینن جمهوری خواه ها رو میبینن دیگه کشورها رو میبینن فکر میکنن که باید که همون ما تاجیک منتالیته دیگه داره و همون منتالیتش اصلاح نشر کرده است جنایت های اویله رحمان و هر ما خون رفته یا معلومات از اویله رحمان افراسید ما زورا میکنیم گپشا میگیریم میسنجیمش سنگ میزنیم کار میکنیم که همون رو در سیمیکانیوز در رزه اخبار سیمیکانیوز یعنی که بمونیم تو نشر شوه در غرم چی گپ شده است بجای از آن یعنی که سرود خطو برا میمونن تو اینکه خطو با گفته از آن نگن خب پای غرمی گوشو تای تاقی کردگی پیشوی ملت گفته گپو ورلید فرام غرم استراحت داره چی قدر زید اسلام جنگ میکنین پگه همین جون تام گوزوری که برآمد اول اسلام میپرسن تو آخر همین جون تون این بدن تون برآمد رفت یکم اسلام میپرسن تو این قدر جنگ شما بفایده پس همین خیلی که در خونه شما سنگ میپرته که در درون شیشه این قضیه اسلام جنگ میکنه والله قسم همین جان تام برآمده برآورد ای کاری کردگی تام پشیمان میشه رفتین مسجد خانه خدا را رفتین در روی زمین برای خدا یک خانه نمیتین میرین در دروش نوروزی کردین قطعی مردی خدا دولت افت دیگه تانس میبینی دیسکو تانس میبینی الله لعنت کنه ولی هم کودک فیسین کی جو شده باشه نمیدونم میرین خطوبه باید میمونین مستفیدو یا حیات میبینی یا مستفید قبیدن که او چیکو کرده فوشگری کرده اینقدر دختر مردم در درون دیشنبه شما میبرین تجاوز میکنین چی با اون را نمیقپین
اونا دختره که گرفتن بردن دو تا پراکرور آخی کشتنش چی بین یارا نمیقپین میدونی کیه یو بچه کیه ولی ما معلوماتش رو پیدا کردیم اما عربزادش کیه میدونی نه والله عربزادش در وزارت نقلیات وزیر نقلیات ده یعنی که قدرش بلندتره آینده قدای آزاده شدنیه بچه او و دختر آزاده باید خیلی نمیدونم که خیلی رنگ خرگوش وارد تولد میکنن بچه آزاده را باید بگیره قدای آینده آزاده عربزاده ای بچه عربزاده هم قاتل همی گفتی گپا مهرانه حالی خش نشیده مقصد که باید که نامش چی نکنن باید که در گنرال پروکراتور یک کار گرفتنش اگه نمیدونم همی عربزاده دختری که را گرفتن یا آزاده را یا که کدوم دوداری یعنی که همی پروکرور با فیلمی کلانتر ممکن یگون بچه دیگه داره که با آزاده قدا پولنی راست کراچی او چیزی که یعنی که وزیر نقلیات او بیتای این مردک معاون پرپلی رهبه همه توسط آزاده به همین عربزاده میروه شما فهمیده است چی گپه با خواهر مهرانه برآمده است من میخوام قتل خواهر ما منصفانه حل کنند با در اونجا نکشند قتل خواهر ما منصفانه حل کنند قتل خواهر تا همین اویله مقصد وقتی که یک دختر قتل دو مرد پراکرور میخزه یک که میروه کشته میشوه چیخه همیره دکزد کنیش قین باشه چند شما یک مصفد بیچاره را میرند یک فاحشه زن ایکیجه میبرند خلا میکنین اخی همین عده مردگی را باری از آنها چه قبوشه که همون سرمان بردیش میخیزه اخی مگر هم یا صبح کنه میگیرین امویده کدام بیوه پسلید سورت همه برند در مصفد بیچاره یک روز دو روز سه روز تغری میکنه خب یک کار میکنه مصفد یا میقپشه تمام با 24 ساعت در تلویزیون نشون میدن با عیبانه میدونن که کی را شرمنده کردیسته شما همین ملت شرمنده کردید شما فکر نکنین که مسلمانان را شرمنده کردین والله قسم شما اسلام هیچ کار کرده نمیتونید شما ملت شرمنده کردین همون کدام همین چیش میگن کدام همین سویت همون دشمنی همین ملت های کدام ای پشتی همین کار میخیزه و همین کار میکنه دشمنی انا همین ملت های دشمنی انا رئیس جمهور کشور های فردا برای این کار در تاریخ نمیگن که پلانی گفت کنه در دوره رئیس جمهور امام علی انا همین کارا شید با فرمانی رئیس جمهور همین کارا با فرمانی تو هموایی که سویت دادن هموها با تاریخ ایتر نوشته استیا هموایی که مشاور تنه همین مشاورید میکنن انا هموها با بدست چپشون تاریخ تا با بدترین روز نوشته استیا فکر میکنی که اون دوستاتان و یهودیایی که میبری مشاورید میکنن اونا با فایده کشور ما میکنن هیچ بیگانه برای کشور ما خوبی نمیکنن فقط خسته تاجیک بیگانه پرستی تاجیک میره و ایروی عرب کشته میشوه تاجیک میره ایروی روس کشته میشوه تاجیک میره ایروی اوکراینسی کشته میشوه تاجیک برای ملت خودش هیچ کار نمیکنه برای ای طرف روسیه طرف اوکراین جنگ کردن ای طرف کشور تاجیکستان این چیزه آزاده برین جنگ کنین پول کار کنین می کشته شوین با خوبتر نقصتر زنا و کودکاتون بیوه میمونن و صغیره میمونن فکر میکنی یک دیوانه خونه یک آدمی کمک به عقل در سرش چی موندیان دیرکتری همون دیوانه خونه موندیان چی خیلی بفورشون هم خیلی کار میکنن تمام دولت ها برای ملتشون کار میکنن در دولت ما گوشت قیمت میشه برای چی قیمت میشه برای که ای بچه پرزیدنت های شکر قیمت میشه برای چی قیمت میشه برای که ای دماد پرزیدنت های روغن قیمت میشه برای چی قیمت میشه برای که ای دماد پرزیدنت های آرد قیمت میشه برای چی قیمت میشه برای که ای نبیره پرزیدنت های پس این دولت چی داره این دولت باید برای ملتش چی کار کنه بعد ولی در اول گفتی حضرت که مقصد باید که مکتب های احساس کنن که وقتی میخوان مردم بیان در بیرون کار کنن خیلی در فکر این چیزا نیستن اون مشاوره که در گرد رئیس جمهورن اونا فقط در فکر کیسه های خودشونن
یا تاش سنبولاغا و دفیق فقرت دفیق ریرخصه همین در کجای قگل بکاروی قگل بچسبونن در چشم رئیس جمهور تازه بوده و خوشرو بوده. فکر نکنیم که حالی همه آخذی را در امام علی نشان بودن که ببین یک مسافر یک کار میکنه 24 ساعت به اخبار تا میخره چه به همه آبخیزی را در اخبارهای تاجیکستان 24 ساعت نشان نمیتن؟ برای چی نشان نمیتن؟ برای چی کمبودی کشور اخبار نشان نمیتن؟ برای چی اخبارهای تاجیکستان مستقل نیستن، نمیخیزن بازارا نمیرن نرخ نوا را نشان نمیتن؟ یا بار همه ژورنالیستایی که در اخبارهای تاجیکستان کار میکنین برین یک همسایه کشور بازاراش ببینین بعد بگردین بیاین بازارهای خودمون ببینین. تمام دولت کوشش میکنه که برای ملت یک کار آسان برای کشورش یک کار کنه که آسان کنه. در کشور ما فقط زوادای طلا را خیتایی‌ها گرفته استیانا، فقط زمینا فروخته میشوه. تمام رئیس‌ها فقط زمین فروشن. حدا میره رئیس میمونه 500,000 دلار داده رئیس شده باید که 10 میلیون دلار در زمین بفروشه. значит همه حکومت خودش اجازتش داده است که 500,000 دلار دادگی بفروش با تقسیمش میکنه میشه. کودک هر روز در تاجیکستان کودک گم میشه یافته نمیشه، یا مسافر یا بیوار صبح میکنه در خپیده میشه. فقط اخبار تاجیکستان چی نشان میده؟ یا مسافر یا زنک قپیده، یا مسافر یا زنک قپیده. بیچاره هم مسافر به فکرم 10 سال اخیر دیگه یگان جاش کار نمیکنه. آخر باید اگان ملا را تحمت کننده که کار فقط اسلام پس زدن. شما هیچ چی کاری کرده نمیتونید. همویت که کردن مردن رفتن اونا. یا تا مردن. اونا ویش یاتش گفته بود که اماسچی هم بچه ها اماسچی چی یاد میگیره؟ این خدا لعنتش کنه مرد رفت. الله گوش بیتام بگردونه. انا که حاضی خودش به همو عقیدهش در درون همو قول چی فایده گرفته است؟ امام علی یاردمش میکنه. این قصد جمع شدیان انسان را نگاه میکنن، انسان را گب یاد میتن. شما را نمیشه دیگه خیلی یاد بگیره. سگ این شما با خدا سگ ممکنه شما را به بالا باشه که سگ میزنه شکمش سیر میکنه میره یا جا خواه میره. شما شکمتان سیر با 10 برابر شکمتان با جمع کردستین فقط با زیان همین ملت کردستین. در اینجا تاجیک کشته میشه، در تمام کنج تاجیکستان تاجیک کشته میشه. یک مسافر میخیزه نمیدونم بیچاره خونه‌ش میفروشه، خونه 7 پشه میفروشه، 100,000 دلار جمع میکنه برای بچه‌ش برآوردن میبرن میکشنش. بگذار کشتنشن همون 100,000 دلار میورن در زنش میتن. این 2 تا چاپلوس دیگر را خپیدن که جای آوردن با گفتی خطا در ناخونک ده کسا خپیدن آوردن. همون 100,000 دلار که یا که امنیتی ها گرفتن یا که MVD برگردونده میشه و همون 100,000 دلار. حدی اقل هم مردک خونه تا بخوره زن گودکش. او برای او 100,000 دلار ولی باید میپرسنش که ایرا با کدام شکل ایرا ای پلی یک جا یافت که دکلاراسیش بیاره ای پلی یک جا پیدا کرده ورد گفته با اولی پرابلم میکنن. این قاعده رقم 100,000 دلار دیگه پرابلم میشه با خونه‌شون میزنن میگیرن که این 100,000 شما یک جا بیاوردی برای که این 100,000 بپوشونه با خونه تا فروش بتیده ما دیگه شما را اگون کار نکنیم به خونه درد میکنیم. هیچ رحم دیگه نیست. همون مردکایی که سینتون 60 70 80 مینیستر شدگین همه چیتگین برای چی شما فکر میکنین که سین سالای شما مرد تاجیک باید غلام باشه؟ با کدام روستان؟ چی به شما باید کاستوم بروک و گالستوک زدگی در بهترین روز زندگی کنه؟ همون مرد که سین سال تای به دست یک کودکی قاتل کشته شود از جانب شما. با کدام روتان شما در همون کشور زندگی میکنه؟ انا همین مردک بیچاره چند سال با زندان هم شده بوده. این همسین سال تای وقتی عادیخش آمده میبرین شما فقط عذاب میتین. سبحان الله خیال میکنی که تاجیکستان فلسطین حکومتش یهودی ها.
باور کن یاد فلسطینی میکنه که مردم عادی تاجیک های حکومت تاجیکان است. ای زندگی توجکای ما داریم 1000 بار با عزت تر زندگی دارن، برای که دینش تحقیر نیست، فقط تریتوریال نه پرابلم های یعنی که زندگانی غلامانه ندارن، ولی تاجیک زندگانی غلامانه داره. فرقش نمیه. هر جایی که میره تاجیک اول کنسرتش قطعی شه. آخه لعنتی شما یک بار باباتون نگاه کنین چه خیلی بده. کی بابای شما با کنسرت میرفتن مسجد نمیمونن، تاجیکا را در اروپا ساختن که کنسرت از طرف دولت میشوه، از طرف دولت کنسرت تشکیل کرده میشوه، نه که مسجد ساز نکنین نه افراطی میشین. اینا دیدی که خوب دقت کنید. عبدالفتاح اینه بودرینگ بگی فهمیدی؟ عبدالفتاحی تو که نمی بودرینگ کدو ای باید داشت یعنی بودرینگ کدو رمان گفت درباره عبدالفتاح اوتای، یعنی که کی رفته است؟ شورخ رفته 20 نفر کوریای بودرینگ کلون میگیرم، میگه آوزی میگم که بودرینگ نافتم ما این حکمت رحمان. شما بودرینگ اهمیت مقصد یک جای کاری اوش مهم نیست. گپ مهم چیه؟ مهم عبدالفتاح بودرینگ کلونی شبی میگه 20 نفر نافتم ما گفتی گپا چی میگن؟ انا یعنی که به یه شکلی که باید مردم ملت خوب بفهمه که این رژیم خیلی رژیمه. والله قسم الله شاهد است، هر یک قدمش که برنامه کردیم کپش سوختگی ای. ایتری فکر نکنی اگه شما بسته من بگه برای چی کپش میزه؟ برای اینکه رحمان میگه که ها این دزدیش برومد غیر پرابلم ای مردم دیگه ما ایمونو باور میشون یگون خیلی گپ میشه با مو خاطر باید تست دفع کرده شود. ابازش فکر میکنه که ما 500,000 200,000 400,000 با همون ملسا با اون اوجه وقتی که جنایت تن نشر شد مشکلی که رئیس سابق غرم لایخشا خانوادزاده را نشر کردیم $1,000,000 شکندن گرفتن. او رئیس پارلمان شدنی بود، خدای رئیس پارلمانی گرفتش، یگان وظیفه دیگه نموندنش. 9 تا مقاله نشر کردیم جنایت شد تمام. اولین ای گفتی گپا این فیضلی حکم یگان جنایتی که فیضلی نداشته باشیم نه اونا کیره مثلا هر یک کلمه که اینا را ما نشر کردیم حتما کپش میسوزه. او فکر نکنه که من پل میتیم خلاص میخونم، نه تو پل او آدمی که میسنجد او را پل میتی، او میگه خیلی خلاص ما دیدیم هم تری نه که تو دیگه در نزد مردم در نزد حکومت تو دیگه اون آدمی نیستی که یعنی که چی شای. اولی مظفر یوسفی فیصد که خیلی نشر میکنه چی گپ میشه و خیلی تری اولی معلومات جلوی با امنیت رسیدگی برای یعنی که علی معطوف برای مظفر یوسفی اولی نشر میشون. حالی پلوتا جمع کردم بگی باشه جون بعد میفهمی چی میشه. حالی جمع که بعد تای تورسیک دیاگرام جو میگردی کنجی زنده یک چیز اینا چی سفارت هندوستان اینجایی که ما زندگی میکنم 300 کیلومتر دوره 300 کیلومتر دوره اینجایی که ما زندگی میکنم. چند روز پیش در یک خوابگاه هندوها کار کردیم. سفارتش آمد خوابگاه نگاه کرد که بچه ها با کدام طرز زندگی میکنند در سفارت. هندوستان امریکا نگفته استیم هندوستان ای سفارت چون آدم اومده پرویرکشون دارن که همه بچه ها در همه جا چی خیلی خوابگاهشان چی کار میکنن. بچه هایش که کار میکنن کار کردستیان در کار هستن، جای خوابشون خوبه، خوابگاهشون سازه تازه پاکیزه. از سفارت تاجیکستان در آلمان حضرت این در آلمان سفارت تاجیکستان در آلمان چیکار میکنه؟ ای مردم ای بیزنسمن و ای همونای اومدگی پول جمع داره او پناهنده سیاسی برای اینکه پاسپورتش تماش از پاسپورتش بتیه ویمگاتلس و کارمندای پیوند دخترا را تجاوز دارن در همون جایی که پدر و مادر و دختراتون روی کرده استودنت کانکو در آلمان چند تا شغل یعنی که هایده میگیرن که اوچاجان
наберадор мешавед. Ту хонданиш рӯй карда ин пайвандиҳо таҷовузшо доранд. ёрам фикр кунӣ. хуб сафири Тоҷикистон дар Олмон ба чӣ кор бор машғул аст? хай дига бефаҳмӣ ҳаматон. ман намегӯям ки сафир худаш мега, сафир худаш иҷозат метад ки барен ки аэропорт бигиреншон бубинешон чӣ хелия. ана специально духтаракора аэропорт мераванд мегиранд ки мақсад навомадагия бечора оли дар гӯши фил ховай хиёл мекунад дар иҷа сафорати Тоҷикистон хеле ёрдамаш мекунад. Намедонад ки таи одат таи алов задагия. ҳар як гиргай ки иҷа фирӯз дига шикамаш дам кардагӣ медава ису медава усу. фирӯз фақат ҳози қатъи уята дига шарифай духтаракои яъне ки ёш занг задагиян мегӯянд ки моро гуфтанд ки паспорта агар бихоҳӣ бикунӣ хоҳарта мебарем як асиса я истироҳат мекунем паспортотонро тоғрӣ мекунем. не ба хотири бачаҳоро паставид кардед дар ҳамиҷо бурда амтари кор кардаистанд. анаира мегӯянд сафорати Тоҷикистон дар Олмон яъне ки вимагательство таҷовуз дорад духтарои тоҷика. мегӯянд ҳама хапан. ягон гап нест. мо коромона анҷом додаистем, мо навиштаистем номаҳомона, ҳар чизе ки тонистаистем коромона анҷом додаистем. не ки бояд сафорат бифаҳмад ки шарманда кард ба ин пайвандаш ҳамара. ин духтароро ҷамъ кардан, ин корои рақсу бозӣ кардан, мо ягон хел мухолифи чизои фарҳангӣ нестем. не ки шумо фаҳмидаисте ки ба ин коро чӣ чизоро яъне ки барои мардум тарғиб кардаисте. қатъи одамои мондагитон дар пайванд. ҳама группаи хича кашилё кардагиай бачаҳое ки через фирӯз бахшида шидан якаби данохунак через фирӯз бурдакшон Тоҷикистонро ишон кард. ҳозир ҳамуноро долия бастагиай. алҳамдулиллоҳ як хелча бо дар Тоҷикистон паставид кардистай маҳкамшон кардистай. фирӯз гӯш кардиста боши бачаҷон хуб хушрӯ гӯш кун. ту намешиносӣ ман трал мешиносам. ҳар нуни дигариму намешиносем. гӯш ки бачаҷони гапот омадестай. бачаҳоеро ки бурди Тоҷикистон айбан 6 моҳ 7 моҳ гузашт бо айсар занг зади пул пурсидӣ бо пастави чон кардӣ як хелша маҳкам кардам. номуд рафтестай бачаҷон. дига хита ба чӣ зарб назан ки тангид буромад уже. ҳозир 65 нафар бачаҳои тоҷике ки дар Олмон ба коршон ба пайванд ғалтидагия масалан номошон навиштагиянд бояд ки паспорт бигиранд. пулое ки ҷудо кардагиянд барои фирӯза 5000 4000 6000 барои паспорт гирифтанд ки паспорт $200 ё $300 сафорати Тоҷикистон ягон намуд хел паспорт барои мардумо фақат тавассути пайванд тавассути яъне ки пастел дода истааст. духтароша тавассути пастел бачаҳоша бо пули калон яъне ки биё ин ки хай мо паспортетро мегирем метиен ту бояд ки барои вазира 2000 як кросовкаи президенти тоҷико дар Олмон охи президенти тоҷико дар Олмон ана сафорат кори кардагита бубинад. ина ин корои сафорат дар Олмон ай ки яъне бояд бифаҳмӣ ва уноем ки дар хизмати ҳамё қарор дорӣ бифаҳме номои шумо ҳар як кадамет ки бо ё тамос мегире ҳамое ки яъне ки паноҳандагии сиёсӣ доранд бо барои ягон хештаборшон тамос мегиранд дига қатъи гап намезананд. агар пеша қабули сиёсӣ гирифтан яъне ки любой гап да омода вақти қабули сиёсиро мегира ман Тоҷикистон рафтани омаданем. баъд Олмон аялавам пурсидестай ҳамонае ки қабули сиёсӣ доранд бо ҳар раҳо мераванд Тоҷикистон меоянд коро мекунанд бояд инора ҳамаш яъне ки чиво дурӯғ меган охи вақте ту ягон проблема надошта дастай барои чи ту паноҳ бачаҳое ки проблема доранд воқеан унҳо намегиранд вале ту ки проблема надорӣ омада гирифта дар пайванд рафта гаштестай рафта зану кӯдакат қатъи кор кардестай рафта мардума фурӯхтестай. мақсад умеду ҳомид бояд ки ҷавобгӯ бошанд барои фирӯзи шариф. умед ҳомид ҳар ду амниятиву коргари сафорат. бале ҳамоное ки гуфтем ки ҳамин бачаро буте мебарем шаку ҳадди тамешиношон омату наобара сағарои бесоҳиб. Саторов гуфти гапо вообще фикр кардесаст ки ман аки шаҳрванди Олмонуму занам гарери Олмонияи дига ман любой кор кардан метавонам. не дига и Имомдин Саторов вообще гуфти гапо вазифат бисёр безебай вазифат бисёр безебай кор борот бисёр тирбай ба ин корои ташкил кардагӣ ягон намуд хел обрӯ намегирӣ. ты шарманда кардӣ миллата шарманда кард. хестам бачаҳо хестам давидан рафтан таи каши фирӯзи шариф дуромадан хиёл кардан ки ака гулу маҳ мекунанд
валлоҳи қасам ҳозир грехтесиянай ҳамо ҳам заношона ҳақорат доранд ҳам очаҳошона ки пад ино ҳами қаҷугӣ бидиян кашило кардиян сағира галара ҳамое ки дар баршона дига як хелеш рақса наметониш ян амуд кифтоша меларзонда пеши Фирӯзи Шариф ки мегуфти ҷимияй анакози роҳи грес кофтестиян ҷимиё очаи ҷими рамуган бо қабида қати Шарифу Фирӯз дига ҷими грехтестай чӣ шидем чӣ фоида кардем ба фоидаи кӣ кор кардем ба фоидаи миллати тоҷик кор кардем ёки ба зарари ҷопи хито дига намедонанд ай Фирӯзи Шариф чӣ хе бигрезанд калбузако мо ба шимол меравем мо ба шимол мераванд ака кафтола дар пеши Шерхан думошон каҷала каҷала дига мегрезанд Mijedem na sever, mijedem na sever, гуфта. субҳаналлоҳ ҳар ки ҷое ки ба миллат зарар дорад лашкар мешаванд тоҷико ҳар ки ҷое ба фоидаи миллат ай баъд ҳама пароканда дига метарсанд қатъи гап зананд ки қатъи гап назан ин мухолиф ай ҳар ки ҷое ки ба фоидаи миллат ай ҳеҷ кас қатъи нест ҳар ки ҷое ба зарар ай дарза мешаванд баъд як моҳ пас мебинӣ ки ҳама тумошон каҷала кардагӣ шерхана кидат мекунанд Ба худо қасам. ҳама шерханошона кидат мекунанд дига Хаш кукнем. баъд ҳукумати Тоҷикистон ҳечи намефаҳме ки кай мо бояд ба хубӣ ҳамин миллат кор кунем то кай бояд миллата фиреб кунем шумо зидди ислом тамоми дунё дига ҳамин дурӯғи шуморо фаҳмид ҳатто абарқудратҳо зидди ислом кор мебурданд дига чун дурӯғошона фаҳмиданд дига ҳеҷ ка ҳамин гапа бовар намекунад то ин рӯза террорист мусалмона мегуфте ина маълум шуд ки террорист ҳамаш кофиро будиянд мушрико будиянд тамоми короре карден дар сари мусалмоно заден ҳамаша буровардина эпштейн то 11 сентябр ҳамуз даниёи Нью-Йорка кафондагиро ина буровардан ки ҳамаша мушрико будиянд шумо ҳолиам дар асри намедонам 15 мондагин 14 мондагин ҳолиам ба афсонаи дунёи ғарб кор кардестем хитона шарманда кардестем ҳеҷ ка дига гапи амрикоро бовар намекунад ҳама даст кашидеста ки ту моро дурӯғ гуфтӣ мо қатъи ин кишвар рафтем ҷанг кардем дурӯғ буромад қатъи ӯ кишвар рафтем ҷанг кардем Тоҷикистон фақат зидди ислом мубориза мебарад зидди тоҷик зидди ислом як саги дигааш буромада чорчишма чӣ ном дорад чишмаш зарду кабута ҳархела ранги ҳамо ЛГБТшнико Абдуқодир Тарбаков номои магазинотона дига кунед охир номои магазиномона дига кунем фақат дакунут мезани номои магазиномона дига кунем ту ҳайвони чӣ баъд мезани ҳамин 200 грамм арақи қиёле мекунӣ ки умнӣ мешавӣ ту аллоҳ ҳидоятшон кунад аллоҳ ҳидоятшон кунад муҳимтарин вазъияти мо бояд феълан вазъиятро бишносем душмана аз дӯст ташхис кунем ба ватанмон барбигардем барои мо ягон ватани дигар наметавонад ватан бошад валлоҳи ҳеҷ ватан барои мо ватан нест агар ки мо дар рӯи тиллорам ки раҳ бигардем ин ватани мо нест ватани мо нест барои мо агар чои тиллоӣ бихӯрем нони тиллоӣ бихӯрем ватани мо нест ӯ 4 фисинака фирӯзака шарифаки омадагиян ватан пускаи ватани ҳамо боша аллоҳ Тоҷикистон набарашон дига бестанда ҳаминҷа тилло бихӯранд гӯҳ мехӯранд чизе мехӯранд барои уно пускаи ватан боша барои мо ватано ватан нестанд ҳар кас барои худаш ватанаш ватан аст ночор шудем ҳаминҷа омадем зиндагӣ кардестем чун дар ватани худмон дига не қадр дорем не қимат барои меқапан зиндонат мекунанд ки ту зидди раисҷумҳур гап задӣ тамоми дунё зидди раисҷумҳураш гап задеста Трампа уна питиш мекунанд дар пешаш дар чишмаш гап мезани яша зиндон намекунанд лохшам меган чумошам меган даруш девонашам меган дурӯғгӯшам меган даруш гуфтесияша ки дурӯғгӯӣ як тарсонча ки меганаш даруш ҳеҷ кара зиндон намекунанд ҳеҷ ка охир ба як бор тура дурӯғгӯ гуфтан ӯ нест ки мо тура дурӯғгӯ гуфтем тура бояд мо бикушем дурӯғгӯ гуфтем барое ки дурӯғгӯӣ дар фикри мо нест ки тура дурӯғгӯ гуфтем пагах мо тура бояд бикушем не дурӯғгӯӣ ислоҳ ка хута
дизди ҳамин диздита мусалмон баскӣ на қотила на одамкиша. ягон тоҷик одамкиш нест. ҳамин амалҳои баде ки раҳмону ба мардум мекунад, таҷовуз мекунад, барои паспорт духтарша таҷовуз дорад дар Германия, беномус хаппай барои паспорт. охи ба худо қасам як гапо тоҷикай дар олмон занша паспорт кардагиай ба хотири ин ки бо олмония қарор дига бировардагиай. агар ту паспорт надошта бошӣ фоидат надорад. та агар дар оҷа 5 солам зиндагӣ кунӣ, 8 солам зиндагӣ кунӣ, гражданство наметия. барои ҳамин бояд ки ӯ паспортша ай Тоҷикистон бигира. ягон давлати аврупои дига ҳамин қарора надорад, на Фаронса дорад, на Ҳолланд дорад, ягон кишвари на, яъне ки масалан кишварҳои Белгия дорад, на ягон ҷои дига надорад ғайри олмон. аз фурсат истифода бурда, яъне ки ҳар куҷо ки бояд тоҷика зарар расонад, сафарат Тоҷикистон зарараш мерасонад. имомдин Саттор барои мардума ту паспорт доданда бояд ти ягон проблема кунӣ. мардума сафарат Тоҷикистон ту бояд паспортшон будӣ. чӣ зурат омода аст ки наметишон? ҳамин модда як чӣ шидаида ҳазрат, ҳар тоҷике ки сари як вазифа бошава ҳамин хеле ки президенти ҳамин кишвар дай. ҳар тоҷикеро ки дар вазифа мемонанд соҳиби вазифаи худаш нестай, ҳамин хеле ки соҳибмулка. дига чӣ хеле буфураш ҳамин миллата бояд азоб бита. фирӯза аввал таъриф мекардан калбузакош, ҳамн 2-3 нафаре ки дагирчанд калбузакшон мегум. бигзор калбуз бошанд. калбузакош яъне ҳамин таърифш мекардан ки хиёл мекардӣ ки худои тоҷикоа фирӯз. ана ки бубинем фирӯзтон кия. дидем фирӯзтон чия? чӣ ба мегирезен? фирӯзе ки таърифш мекардем ки и хеле мекуна у хеле мекуна, дар кор шавад, то рустама мебуроя. ҳамун то рустама баромад ки духтарои мардумамаша таҷовуз кард. авлиё барои ҳимояти фирӯз қатъиман ҷанга бинера. ту биз нагӯӣ гарени одами бузургай. барои паспортшон кардагида духтарошонда бачаҳошонда паспорт кардагия баром як кас да хубӣ кард 300 каси дига да бадӣ кардеста. дига ҳамин як авлошкаи хушрӯра бубина тоҷик тамом да дурнуш хиёл мекуна ки сникерса. валлоҳи қасам калбузош ҳозир ай пешаш гирехтест ян занша ҳақорат мекунанд. калбузоеш ки шаву рӯз дар пешаш як хелаш диққат мезадан, як хелаш дар соати 1 шаб шашлик мекард, хонааш файродиш мекард. ҳозир занша ҳақорат кардеста. ки падя гнидамда. ҳар касе сари вазифа мешава хиёл мекуна ки президенти Тоҷикистон дига ҳамаи чӣ дар ихтиёрша. ай ба ҷои осонӣ биёранд, ясарагӣ мушкилӣ меоранд ба сари миллата. бовар ки дига ба ин мардум, агар мардум барвақтарак фикр мона накунем, мо ба ҳамин рӯшанӣ фикр мона накунем, бовар кунед рӯз ба рӯз вазъияти зиндагии мо шумо бадтару бадтару бадтар мешавад. ҳамон хотир дига намедонем ки ба кадом шакли мардума фаҳмонем ки яъне ки кор мардум ҳазрат, дига мардум хиёл мекунам ки ин мардум тоҷикое ки 30 сол пеш будан ба ин ҳозира баробаршон кардан қинди бадай, ҳамун мегӯянд 200 марди ҷангӣ беҳ аз 100 000. обши мардум дар кор нест. обши мардум ҳамин як консерт боша ҳамаш ҳамунҷа мераванд. дар ки ҷоем як қуртов боша ҳамаш ҳамунҷа мераванд. фарқиш надорад қуртов ай кия. ҳамин ҳозир душмани беҳтаринаш, бадтарин душманаш як қуртовш кунад, тамом ҳама дар гирди ҳамун ҷамъ мешаванд. дар ҳамин гирди фирӯз як вақто як мардакойро медидӣ ки фирӯз мегуфтан, фирӯз мешид. як бор фирӯз мегуфт 300 бор фирӯз мебуромад айда. ҳозир намедонам ки чӣ хел бигирезам. ба обши Тоҷикистон фикр накунем ки ҳамаш қатид бошад. 200 марди ҷангӣ беҳ аз 100 000. яке ҳамаш дар мусибатанд. ҳамаш дар мусибатанд. нест хонае ки дар мусибат набошад. нест хонае ки дар мусибат набошад. яташ бечора хай мухолиф нест, не ки духтарша бурдаги таҷовуз кардагиям. мухолиф нест бачаша дизидаги бурдаги киштагиям, па органу бурдаги фурӯхтагиям. мухолиф нест кӯдакша дизидаги фурӯхтагиям па органу. ё ки хиёл мекунем ки ҳама дига тупоянд, иқа кӯдак дар Тоҷикистон гум мешавад. дар Хитой 1.5 миллиарда як кӯдакаш гум намешавад. Тоҷикистон 10 миллиона, дар як ҳафта 3-4 кӯдак гум мешавад. нест хонае ки мусибат надошта бошад. ҳамун вазиро худшон мусибат доранд. шавмия то саҳара айтарша ховш намебарад ки пагах чӣ бало сарам меояд. ман фикр накунам ҳамин шави рӯз Рамазон Раҳимзодаву Саймумин Ятимов
созхоҳ бошанд. دیگه میترسن پیر شیدگن، فرتو شیدگن، فرسوده شیدگن، حتی همون چیزی خودشون تا توالت برده نمیتونن، میترسن که فرد در جاشون کدام دیگه نبیه قوری خودشون نکنن. 100%. ای مردم ما تلخکفن، فقط ترس میکشنشون، پلوشون میزنن، میگیرن، میدونن که من همین 500,000 با همون ملسه را دادنیم، بعد از 3-4 ماه با پول میگن یکی با هم کار میکنن. یکی تاری نیست که 100 کسی جاش بگه گوشتی ما پول نمیتیم، پول مونا برای یعنی که یک کار کنیم که باید همین رژیم از بین بره. با خدا 100 کس اگر جمع شوه قسم با خدا یک کاری میکرده میشه که تو باز گفتن یکی بازم غلام وارد در پدناس پری نستید میکنه ورن میتین بعد دستی ادب با بعد 6 ماه با میگه بیار گوی جوشو بگیره با پول بیار بته، با پول بیار بته فحل من مزید میفهمن یکی با همو کار پیروز با پگه 11 تا زنگ نزنی خونه ما بروم. چیزی که ما گفتیم نگفتیم، ما دشمن این میلاد نیستیم، ما برای اصلاح شوی گفتیم. با پگه 11 تا زنگ نزنی فیروز. شریف ترا هم بفهمم از هر دشتگی ناوشنیکاشون در گوشون گوش کردستیم. او نه آوازش شناختم، نه آوازش شناختم. پگه 11 تا زنگ نزنی خونه ما نروم با. نختیش برد از پال نید مونش بگو. بر گوش کردم میگی در اون خونه قطعی انگم. انشالله یه روز در کارت میشوه. والله قسم چیزی ما گفتیم نه با دشمنی میلاد ما گفتیم، برای اصلاح شوی گفتیم. ما زندگیم 100% برای یک خودم باشه و برای خودم فقط زندگی کنم. زندگیم 100% ای زندگی فیروز هم بالا، ای زندگی شریف هم. هر دو جمع و جمع زندگیتون چنین من نمیشوه انشالله. شما رنگ گدا میخزین پیش مردم پول طلبی میرن، من کار میکنم. بله. 11 تا زنگ نزنیم پگاه MVD و امنیت. خیلی زنگ هم که زدین زنگ بزنین یا که نمره ما را بتینش خدمت زنگ بزن قطیم گپ زنم. الله هدایت. سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خب واقعا بله درسته، همین از دهشت عمومی این ملت. خوب بیا. سلام علیکم. بله. علیکم السلام. سلام علیکم دوستان، امیدوارم خوب هستید. سلامت باشید. شما گوش کنین پیروز سفارت مفارت این لعنتی کیه؟ اونه یه آبره یا حرامو کیه؟ شما ما باید کردوش هم تنها امام علی لعنتی حرام ده باید نمو 200 مرد جنگی میگید تیار شوه باید کار کنیم اینم اونه شو بره هسته یا چه شو بره میری و چه شو بره اینم میگه رکم میمونی انسان. برادر گرامی حقارت نکنی. همین لعنتی کیه که همون دورون همون مکان دورو کلاوشون خر بوری خر کلا خر میگو من نبارو همون کلا خروی لعنتی کیان که آبایو زنشون میگیرن تو رکم میمونه میفتن نگو کراوی آبایو چی قدر دل گردن ندارن کشتن این امام علی لعنتی کشتنش هم فرضه هم فرضه کدومی طرفدار این لعنتی اینا خود میگن میگن ریزه میگن هم فرضه هم فرضه چی قدر مردم مرخصیده که اون شو بره اون شو بره کو من شپیدگی امام علی راستا من چیدن در کورد این خیلی سستی نکنه دیگه هیچ کار نمیشه ای انا با پیروزو انا با دیگه نه اون شو بره من چیدن در کورد باید کوری کردن در کورد اون شو بره من نمیبینم من تیار هستم هستای دامدون امنیتی لعنتی کدوم میگه هستای مرغ باشه اگر من دیرم دور راه اون شو بره من جو تا داشتم پارتویا ما چه یو بره من جو باشه دستش میکنم اومدی صدا اون یه ترانتینا کی لعنتی اكو میو وای فوندامین بارتا مونده که اون افریقایو که دیگه کرده اون پوتینی اون لعنتی او خیش چپیدگی نسته دیگه امام علی دیگه امام علی فرسوده شد دیگه او وای ساقوی افریقایی فوریدش پوتین داو اوکی الان اینو دیکتاتور لعنتی اینو سرنگون میشوند تنها باید الله قصد در کورای برادر من کو پروستا مردم باید خیزه نخیزه کو اما امنیتی هم کو امنیتی که طرفداری میکنه لعنتی کلاخرو هر کلا نمیگو کلاخر میگو کلاخروی لعنتی اصلا نه کلاخروی لعنتی گوش کنه اما
کو خطو باید خونده کو اولگت هم رستم شبه کو خطو باید خونده میدن دختبه کنه گرفته خطو بکر رنگ میکنم کنه اون ایشموی برای مرزا شما مرزا کو من اون ایشموی برای کو مادرم درون کو اون ایشموی برای کو برادر گری تهدید به تهدید قطعی نمیشه. گوش کنید برای استاد گوش کنید просто ку мардум мурсидагия охи алло шимоя ку ман гап занам картона кина ами лаънат кина каду ме тарафури ами лаънатия алло шимоя хор кина ку айна хортар мешавин лаънатио оя шимо ҳаматон хебе ман шакидагим меомали шимоя ҳам шакидагим агар кем ки мурғ боша ман шакидагим ман эмомали катиам қадар мақом дурустра мегум ки шакидагим шимо кен ман дурум ку ман наметарсам аягон ки шимо лаънатио ки ҳастем ман шакидагим ҳамата шимо пеши ман биёен она шимо бара ку мегирам خلاص سلامت باشه برادر گرامی بارکالله سلامت باشه نه آخی یه بار بس همین وقتی که تهدید شد برنامه ما تهدیدی نیست یعنی وقتی که من های شپیدگی گفتی کلمه تاجیکی رزا تر کلمه برنامه ما نیست برنامه هست فهموندن یعنی فهمون ولی تهدید نکرد وقتی تهدید کرده ما یگان برنامه تهدیدی نداریم ما رحمان فا تهدید میکنیم یگان کسا تهدید میکنیم ما آگاه میکنیم پیامبر اسلام محمد صلی الله علیه و سلم کسا تهدید نکرد فقط دعوت که بفهمون خشم غضبت قطعی یعنی که مشکلات نسازه خواهش میکنیم ما میلیون بار میگم با همون تو میخوره میگم که بر کوشش کنه یگان گپی یعنی که تهدیدی غضب نزنه آرام گپ زد ادیکوات نگپ زد گپ تا فهمون آرام براحت میدونم درد داری میدونم پرابلم داری ایت دردی من بسیاره او چیزایی که تو میدونی تو ممکن 1% میدونی ما 1000% میدونیم چی پرابلم رفته است به همون خاطر خواهش میکنیم التجاتون میکنیم برنامه را شخصی نکنیم من محمد اقبال صدر فلان میکنم همین 100 کس گوش میکنه 700 کس گوش میگه هم قیب من که مسلمان هیچ وقت باید من نکنم ما میکنیم عمومی دعوت تهدید نه فهموندن فیروز میگه که فیروز 50,000 تاجیک در آلمان پرابلم کرده است سفارت تاجیکستان 60,000 تاجیک پرابلم کرده برای چی نگیمش همون خاطر یه چیزی که نمیتونه فهمیده خواهش میکنیم یا که یعنی که مخالفت نکنه یا که میگه در دیخته برو بگو نه شخصیش کنه یگون چیز دیگه 1000 بار میگم با همونتا میگرده بله سلام علیکم واتساپ فرمایید سلام علیکم علیکم سلام و رحمت الله خب با برنامه برمیگردیم خب روسیه منتالیتت مردم ما را همچنان کردگی است که به خودش یک قولی است که غلام ابن غلام شده رفتیم ما این بسیار سخت است شاید از من یک مثال دنیایی میزنم برای بعضی ها سخت میرسد نه که واقعیت است باید قبول کرد این چیزی که بچه ما نوازد میبینیم گفتنش برای من سخت است چون که مسئله حیثیتی ناموسی میشود چرا روسیه تاجیکان را دپورت میکند ولی که تاجیکا باز میرود همیشه ولی اینکه امام علی مثلا پشتیبانی از تاجیکان میکند به هر صورت همین سوال به چند طرف هم بگردونیم همین یک معنا میبرد چرا ما به غلامی میرویم درست است بله خب روسیه مثل یک مردی هست که شکارچی است یک سگی را که اگر برای شکار برای خود جلب کنی او را چند مدت گوشت لحم کم کم استخوان‌های خوب میپرتایی او به تو عادت میکنه وفادار میشوه بعدا اگر برای او چیزی هم که نپرتایی او همراه تو میپیاید ما تاجیک‌ها مثل انمو سگ شدگی هستیم و خدا قسم قبول کنیم این هست این واقعیت است همینجا در وپروس شما من نوشتم که اگر از روسیه ما رو دیپورت کنم و به دیگر کشور میریم من این چیز حقیقت بود نوشتم من کلاس مونم دارم خب روسیه امروز از اروپا یا که از هندوستان از افریقا یا هندوستان از دیگر جایها به خودش مثلا مهاجرای مهنتی دعوت میکند این مثل همون مردی هست که یک شکارچی نوی دیگر قبول میکنه این قبول است
این فکر شخصی من است که واقعیت همین خیلی است. بدبختی ما همین است که ما غلام ابن غلام منتالیتت خودمون با روس‌ها شینوندیم و حتی ما تصور کردن نمیتونیم درباره دیگر کشورهایی که شاید اونجا کار باشد، شاید پولی کم هم که باشد ولی که آزادی داشته باشد، به مثلا کشورهای همسایه خودمون ازبکستان، مثل کشوری با یک کمی دورتر هم باشد قزاقستان، مثل از او طرفتر ایران، مثل ترکیه، مثل پشت خودمون خیتای مثلا، گرچند که زبان خیتایی منتالیتی به ما درست نمیگیره ولی بعضی چیزها هست. این دنیا بسیار شده است. ما پایبند فقط به روسیه و ما رو در مکتب مدت 15 سال یا که 12 سال که میخوانیم همچنان درست میکنن، همچنان در مغز ما جا میکنن که ما تنها باید برویم روسیه و کپت لمت و هم جمشید روشن هر چیزی باشد بر همون بدبخترین نامها و بدبخترین چیزها ما همجا عادت کردیم. مدت اینقدر کراکوسیتی ها و هر چیزهایی که باشد ما دیده ایستیم. از سالهای نمیدونم کدوم شاید 2000 سال باشد مردای ما را ببخشه پشتاشو نکندن، صورت گرفتن، دخترهای خورد را تجاوز کردن. همون کسایی که تجاوز کردن دختراشون تا حاضر میروند در همون روسیه. از اونجا دل کندن نمیخوان چون که منتالیتی ما را در همه شنوندن. یک از این موضوع کمک دورتر میریم. بازی برادرها صحبت کردن چرا تاجیکا مثلا یک وظیفه میگیرن و بعد دیگه خودشون پادشاه عالم بیاره حس میکنن. براستی این مردم در دین پادشاهاشون یا دین سرکرده هاشون همون گونه که امام علی رحمه الله هست همه مردم ما همه خیلی شده رفته است. باور کنید نه. خب الناس علی دین ملوکهم میگن، مردم در دین پادشاهاشون. باور کنید همه خیلی است. چرا که ما با مردمی همین تاجیکای ازبکستان و تاجیکای دیگر جا گپ میزنیم درباره همین وضعیت ما را میفهمن. اونا هم بسیار حیران میشن، میگه چرا یک مرد باناموس نیست که همین را یعنی مکنن. خب میگم خب ما نمیتونیم، همین خیلی نیست. میگه که شما تاجیکای اون طرف دریا ببخشید و بسیار با مدنیت گپ میزنن. شما ببخشید شما چی خطاگی دارید که بالای سر شما همین خیلی آمده است. یا تاجیکای ازبکستان میگن که شما همین گونه‌ای که هستید با از قول پیامبر از حدیث برای ما میگه که شما که مردمی بدید، میگه برای شما خداوند همه خیلی چیز آورده است. کما تکونو یولى علیکم. هر نموده که شما باشید خداوند بر بالای شما همتری آدم بد میاره. بله بعضیش باز اندک دلبرداری میکنه، میگه صبر کنید شاید این مثل همون که طلا را میگدازند بعد او درخشش میکند. خب با بعضی چیزها هست. به هر صورت با مردم یک کمی به خود بیایید. همین حادثه هایی که چند روز پیش در کلاب و دیگر شهرها شد، باور که برادر در درون دوشنبه، حالی من کلاب نمیرم، در درون دوشنبه از همین مسجد قطر کردگی است که بالاتر هوا یک دریاچه آب می اومد به داخل همین نواباد گذشته می رفت، همین خیلی به 102 همین منطقه می برومد. همون دریاچه یعنی که آب پرتو، دریاچه نگیم آب پرتو، همون دریاچه همون آب پرتو رو محکم کردن. شما باور میکنید؟ محکم کردن. باید بارانایی که باریده میشد به همون آب پرتو میشد و برومده میرد به داخل 103 میکرورایون همون طرف و میره. همون را محکم کردن در درون دوشنبه. اما منطقه این دولتمند خالف خانه داره، همون منطقه دا این دولتمند خالف اون دو توریست اونم ارتیست، همون منطقه دا خانه داره بالای اون پلیکلینیک اون منطقه. اونا مرحمت بریم بینه زیاد جوش محکم کردن در درون دوشنبه. پرتاب آوار را محکم کردن، زیاد جا دا محکم کردن. خانه ها دیولاش کفیده است، با فرو رفته است. غیر از این که محکم میکنن موسر میپرتایند. از براسی خدا این چی گپ است؟ این مردم ما با کجا رو اون است؟ من نمیدونم. یه متر همه آب پرتو چی میشه که میگیری گو؟ یا بالای هوای ده یک چیز میسازن، نمیدونم یک کتاس یک چیز میسازن، تنگی میکنن که
حجمی همون مثلا 100 کوب آب شاید باشد، میگیرن همون را 20 کوب کرده میمونن، خلاص و یک کت میسازن بالاش نمیدونم چیزی برای خودشون میسازن، خلاص محکمش میکنن. بس سبب میشه که در نمی آب خیزی ها میشه، آب در کوچه ها میره، خانه چند کم بغل هیچ وقت آب او خانه خدازاده رستم و حسن اسدالله زاده و نمیدونم بوزمک و خوگمک و این بدبخت یتیم نمیزنم، فقط کم بغل خانهش زده است. ای مردم از براسی خدا شما چیکار کردید؟ یک کمی به خود بیایید. واقعی خدا نگهبانتون. سلامت باشه برادر. بله، این از نظامی دولتی فرسوده و بی‌زیب که وضعیت به همه حالت ها آوردن، یعنی که درست کردن. ولی درست است، 100% بشو از خوب بعضی دولت ها نوشته ایسان بیزنسمن ها را امنیت رستم و شورخ هم داده ایسان، سرحد ها و گان و موشین های تاجیکستان در اومدن منع کرده بودن، رادیو آزادی هم برآمدگی بود، $2000 گرفته بعد اجازه دادن. خیلی خوبتون میکنن، بشکرتون کنن. همی ایاقی وضعیت همچنان قایی که غلام باشی، اما غلام هم قبولیت که پرابلم کنی. همی یا آدم که یک کرشکایی میگن شما را یافت یکون کرش نکنی او بولش در گردن تای، خلاص دیگه چی گفتنیه. خب بله، واقعا دهشت است. بچه‌ای که در آلمان نوشته سه خواهرها که زیر تعرض شریف رستم امی فیروز قرار گرفتگی چند خواهر نوشته است. نویسید، مرحمت نویسید، ما یگان مشکل نداره، حتما برنامه‌شون میکنیم، اما در خدمت شما به پل خدمت تو کیسه، اما خاطر نویسید تا وقتی که کار میتونیم کرده. اگه که بعد ای قوا فرماندیم و بعد بس کردیم، لا یکلف الله نفسا الا وسعها، همین قد چیزی که میتونیم ما انجام میدیم. تا وقتی نفس داریم کار میکنیم، ولی وقتی که دیگه نتونستیم، الله میدونه خودش که هر یک انسان یعنی که تا کدام اندازه امکان کار کردن دارد. ما حوزی امکانی همون چیزی که میتونم انجام داده ایستم. وقتی که میبینیم که یگان یعنی که این بچه‌های کار میکنن، اخی کاری که من خودم میکنم نوشتن، از او چیکار روان کردن، این کارای منه، ولی منتج من نتونم کرده و منتج باید پول بگیره. اون برادران بعضیش که تحقیقاتای میکنه اونو باید معاش بگیرن، یعنی ولی اون چیزش که مشکلات شد برای منم که نتونم، بعد خیلی هم با اندازه میتونستگی میکنم. اگر دیدیم که همین مردم فقط خطی رستم هم تجاوز میکو بگد دختر ما بتیمت، خواهر ما بتیمت رستم جان، شورخ جان تو کمی چیکار کردن قطیش خیلی کد، بعد دیگه میگن خلاص بره دیگه قطعی هم رستم و قطعی هم شورخ کارتون همیه. نیکی تو حاضر وقتی که ما میتونیم انجام داده الحمدلله که انجام میتیم. بیزنسمن را انم تا شورخ رستم قپن یا کنده گرفته ایستشون، خلاص دیگه ای چی فکر که با یعنی که شما را چیکارتون کنن، میگیرن لوبای جدا باشه پرابلماتون میکنن. و اون خاطر یعنی یک چیزی فهمیده است وقتی که بترسه او که ای خدا نمیترسه یا از الله نمیترسن، نه خودشون نعوذ بالله، یعنی که سایه خدا بچه سایه خدا دزمین میدونه. رستم خودشه او شورخش میگه من یعنی که زنپتیلی بچه سایه خدا دزمینم، تمام دیگه. یا لوبای کار بخوان میکنن برای شما را، پستویتون میکنن، همه جنایت ها را انجامتون میتین. ای 5 معلومات رسیده است از شعبه وزارت کارهای داخلیش چی کارو کرده است، چی گپ خبر شده است، همش دم رسیده است. ان شاءالله که روز به روز هر چیزی که میتونیم انجام میتیم. خیلی که همون رحمان و پیشی چیوش گفته است که همون بچه‌هایی که دست عسکریان بکششون، من برخاست میگم که بعضی چستا را بکشنشون تا اینکه پدر و مادراشون بترسن برای اینکه بچه‌هاشون عسکری روی نکنن، پول بتین. بعد میلیارد جمع میکنه. ما برای شما را راهک شده ایستم که شما پول کار کنید. من دارم، یعنی که این کارو را من دارم. رحمان و پسند بچه‌هاتون را برخاست کشته است تا اینکه شما پولش بتین. اکبر یک از درآمد است نمیتونه صحبت کرده، ایسر بدرو یا اینکه اجازه بده همه را بعد داخل شد تو صحبت کن، ولی در غیر حالت نمیتونی صحبت کرده. میتونی ایسر بدرو یا اینکه توسط واتساپ زنگ بزن. بله خب برادران گرامی، در گذاشتن لایکاتون کوتاهی نکنید. در پادپیسس به شبکه اصلاح سیاست 4 نفر واقعا خیلی مردم یعنی که هولیم
رحمانوف میترسن ترس بسیار زیاد شده. ام قتل خکفش دیم ای تخکف شوی ما و شما هیچی فایده نمیکنیم. پادپیساس به شبکه ازای 107 نفر ماشاءالله 107 نفر بله 107 نفر پادپیساس کس امروز ماشاءالله بهترین. نترسید جای ترس دیگه یعنی که معینه ترس شما را هیچ وقت یعنی به عمرتون دراز نمیکنه و نو ترسی شما را هیچ وقت یعنی که عمرتون کوتاه نمیکنه. مرد بودن در کار، مردانه زیستن در کار، مردانه کار کردن در کار. خوب بله درست. خوب بیننده عزیز گرامی، خوب برنامه‌مون دیدیم که تو این دقایق هر چه که امکانی انجام گفتن بود گفتیم و خدا کند که بتونیم تا برنامه آینده چند برنامه دیگری که آماده نمودیم از برنامه نامه‌ها، از نامه‌های الواحده، از برنامه‌های تحلیلی و برنامه‌های دیگری که در دست داریم بچه‌های امنیت نمی خیلی روان کردن بگیره. چیزی که میتونه روان کردن بگیره یگون ضرر نیست. یعنی شما وقتی زورتون نمیرسه به اون مقامدار نزدیک اویله یا روانش که معلومات شما بنویس روان که مدافع نداره تا امنیت ای وزارت داخله ای رفیق رستمی کسی هستی مهم نیست. ما کارمون انجام میدیم یعنی که انشاءالله که هر چیزی که داره در اختیارتون روان کنید. از سه کش سه داره تا برنامه 29 سه کس اونم یعنی که قوی تر باید بکنیم روان کنید. هر چیزی که دارید از معلومات اویله از معلومات دزدی غارتگرای مقامدارای رحمانوف تماما نترسه. هیچ کس شما رو نمیفهمه. از آلمان زنها و خواهرایی که تجاوز شدگی ای دست فیروز شریف نویسید تا اینکه ما اونها را یعنی که با فکت دلیل فقط به نام ننویسید. من چند تا نامه دارم من فلان کرده است تر گپ نمیشه و باید تو اقرار کنی که مثلا من فلانی لا اقل مثلا به شکلی که ما باید بتونیم مثلا فهمیده. یعنی نامه انانیم شخصیتی تو مهم نیست ولی شخصیتی که جنایت صورت گرفتگی او باید که آشکار باشه. در غیر صورت امکانی فهمیش اون نمیشه. بله اگر یگان تهدید نمیلش درد منم درد میکنه که من تهدید نمیکنم. من تهدید نکنم. هیچ کس در همین برنامه هم نصیحت نمیکنم غیری تر همین 4 سال میگم که تهدید نکن، بحث شخصی نکن، عمومی بگو، هر گپی که میگوی دعوت کن، آرام صحبت کن، ادکوات نصحبت کن. تمام. وقتی که تو غیری یعنی که هدفمندانه صحبت میکنی ضرر به برنامه، ضرر به ما، به همه ضرر میرسونی یا که تو میخوای ضرر برسه به ما. نه پس وقتی نمیخوای نگو. یک کانال یوتیوبی بگشو بگو رنگی محمد تقوی لو بایگا بگو خود جوابگر اختی. من اجازت نمیتیم که انا وقتی گپ میزنی عمومی گپ زه تماما میکشم یگان ایمو برنامه تحلیلی برنامه سیاسی برنامه فهماندهی یگان گپ داری بگو. گپ یگان کس ابسوردت نکن او غلط گفت ایش درست گفت نه گپ تا بگو سلام علیکم به نظر من نمیای سلام علیکم خداحافظ تمام. بچهای هستن میبره از ساعت گپ میزنه یگان گپشو نمیگم. برای چی؟ برای ادکوات نگپ میزنن. ادکوات نگپ زه ای بچه 1000 بار میگم با یعنی که هدفناک مقصدناک عمومی و مبارزه فایده. من گرینیم من بدروم همه تا بسم من رمبوم ایتر کار نیست گپو. یگان کس رمبو نیست یگان کس یعنی که سیمگوشی نیست غیر الله. اما خاطر همه وقت گپای بزنه که مردم بتونن باور کرده. یگان گپ داشته باشی خلاصه که بله مشکنده قسم و عظمتی خدا همه چی که من میگم از درد من میگم نه که مردم در حقیقت مرغشیدگی ایوبی. مردم باید بیدار شود. انخیل مرغی احمقی تلخکفی اینو ملت وطن از دست میرود غلام در بدر بیوطن بشود. من گپ یگون خطا گفتم گپ خطا نگفتم. باید مردم آگاه شود. ایجا در همین منبردم بسیار گفتی میرسول للفتی همی فایده نداره. انشاءالله زمان خلاص برنامه وقتی که برنامه ما للپپی ای
اینمی برنامه ما دردی مردم در آلمان، دردی مردم در اروپا، دردی مردم در روسیه، دردی مردم در تاجیکستان. اینمی برنامه ما. برنامه تو زده مایلش گوش که برنامه تو غیری ایه، پس این برنامه تو نیست. برنامه ما همیه فهمانده دیهی. رسول اکرم 13 سال مردم مکه را فهمون. تمام. ما تو درد داری، ما هم درد داریم. ایت تا بیشتر درد داریم. من دیگه نمیخوام بحث کنم. سلامت باشی برادر رگری. اگر هر باری هم که گپ زنی غلط که قطعت میکنم. تمام. ایرا بفهم. همه دا بهتر بدر ایجادیات تا بخون برا بهتره. بله گپ زن ایجادیات تا بگو. این یک توده کیپچوپی به وطنم رو بیچاره کردن. ای هم وطنم کجا شد رستمی داستان آن سیاوخش، ندیدم ایرج تلفین شیطان آن واقعیم را. سهراب آن را کشتن با دستی پدر، هوشیار و ذکی باش ای ملتی تاجیک و فارس هم دیگر. دور از وطنم در یادی وطنم، ای هم وطنم تو جان و تنم. تو جانی منی من جانی تویم، تو ما بشوی من تو کی شوم، با هم که شدیم آزاد میشویم. ای هم وطنم جان و دل من، دوست دارم اتان ای هم وطنان. دور از وطنم ولی در یادی وطنم، ای هم وطنم تو جان و تنم. هموطنان عزیز، اون چیزی که من میگم از درد میگم. باید آگاه باشیم که اگر خاموشی شما باشد، اگر این امثال مرزی و لیسکی شما باشد، چی از مقامات دارو، چی از سیاست مداروی که امروز همتون پرچه پراکنده خودپیسان شدگین، خور شده بیوطن میشه. برای اولی باید سرجم شدیم. برای چی نمیمین برده استاز مودین که دیگه نمیبروید. برای چی دیگه نمیبروید. چی دیگه خدر خور زلیل کرده دیگه برنامه دا میبروید. چی دیگه شما دا نمیبروید. برای که برنامه دارن، برای که برنامه دارن خودشون برنامه دارن، برنامه دو گپ میزنن. مهم نیست در برنامه ما یگان کس ببروید، مهم کار کردن است. سلامت باشی برادر رگری، بارک الله. سلامت باشی. خوب برادرای گرامی، خواهش میکنیم دیگه من برنامه من نصیحت در گپ زدن نیست. یعنی که محیدین کبیری، برادرای مخالف هر یک کدومش کانال خودشون دارن، گپ زنی خودشون دارن، بخش خودشون دارن، راه خودشون دارن، میرون. هیچ وقت مهم نیست که ما باید بیان ایاجو گپ زنن. برای چی وزیر رحمان رو در قصر ملت در خانه رحمان رو نمیبرن گپ زنن؟ برای که هر یک کدومش بخش خودش داره، رحمان رو بخش خودش داره، هر یک بخش کار خودش داره، هر یک حزب حرکت کار خودش داره، کارش کردن میگیره. شما فکر نکنید که اگر یک جای شود رحمان رو پگم بگیرید. طریق گپ نیست. ما باید عمل بکنیم. عمل. خواهش میکنیم دیگه. یعنی که گپی که میزنه تحقیر مردم، تحقیر یعنی که ملت این چیزی خوب نیست. اگر که من بگم میترسیم، ما هم میترسیم. همه میفهمند که همه میترسه رحمان. ولی وقتی که تحقیر میکنی، تحقیر هیچ وقت به خوبی نمیبره. وقتی که میخواهی ادعو الى سبیل ربک بالحکمة والموعظة الحسن وجادلهم بالتي هي احسن. الله میگه دعوت کن در راه خدا، برای مبارزه دعوت کن بالحکمت، به حکمت و موعظه حسنه، به زبان و اسلوب نیکو صحبت کن. وجادلهم بالتي هي احسن، مجادله کن و همون وجهی که برای اونها نکو است. یعنی که با تحقیر کردن هیچ وقت نکنه بشه و مبارزه ته. ببرو درد شعر تا بگو، ببرو یعنی که گپ تا بگو، تمام یگان مشکل نداری. یعنی دیگه من نصیحت نکنم در برنامه دیگه هم که مقصد کمی گپ بگو تری گپ نزن. همین گپ عمومی برای مردم گپ زد، برای دعوت کن، یعنی به هر شکل گپ زن. یگان چیز به برادر بهترینی مبارزی، ولی بعض اشتباه ها میتونه که یعنی که مشکل ساز باشن برای همه مبارزه. همون خاطر گپای یعنی که درست بزنه تا اینکه ان الله در مبارزه من هیچ خللی واقعا نباشد. خوب بیننده عزیز و گرامی، تقریبا برنامه ما حدود 3 ساعت شد که برنامه ادامه دارد و لایک های گذاشته بینندگان رسید به 310 تا. خوب در گذاشتن لایکاتون حالا هم کوتاهی نکنید، در نوشتن نامه و معلومات هایی که دارید اونها را ارسال کنید و در نظرسنجی 444 نفر در نظرسنجی اشتراک کردن.
خوب، دیگر بیننده عزیز گرامی وقت قیمتی شما را انشاءالله که نمیگیریم و تقریبا در ما هم نماز شام شد و امیدوارم که انشاءالله تا اینجا برنامه را به پایان میرسونیم و امیدواریم برنامه های دیگری را در همین هفته میبینید و باز هم برنامه منبر مهاجر در روز یکشنبه اگر خداوند زندمون بگذاره حتما تقدیمتان خواهیم کرد و امیدوارم که انشاءالله مبارزه ادامه دارد و هیچ یعنی که ما شانه خالی نکردیم. راهمون همین است، مسیرمون همین است، هدفمون از بین بردن رژیم دیکتاتوری رحمانوف است و ما در این راهمون کارمون مداوم و مستقیم انشاءالله که کارمون ادامه میدیم. خوب، در آخر دعا میکنیم که الله سبحانه و تعالی عزت و شرف گم کرده ملت بار دیگر به ما بر بگردانه. الله سبحانه و تعالی تمام زندانیان بیگناه ما را خداوند از زندانهای رژیم منحوس رحمانوف آزاد نماید. الله سبحانه و تعالی تمام مهاجران دور از وطن و وطن با سر بلند برگرداند. خداوند همه آن چیزی که این ملت گم کرد و این رحمانوف از دست آنها گرفت، خداوند تمام همه آن چیزهایی که این عائله کثیف گرفت بار دیگر به صاحبان اصلیشون بر بگردان. الله جنایتکاران را در محکمه جنایی عدل این ملت در زندگیمون قبل از قبر آخرت میخواهیم ببینیم تا اینکه شفای برای صدور و دلهای مؤمنان باشد. خداوند آن روز بزرگ نصیب روزیمان بگرداند که این جنایتکاران در یعنی قفس‌های تنگی که چنان مردم بیگناه در همان قفس‌هاشون نگاه داشتند و با تهمت زندانی کردند، الله این ظالما را چی رمضان رحیم زاده باشد، چی اس یتیم باشد، چی بزمک، چی خوبمک، چی خرمک، چی یعنی که یوسف رحمان باشد، چی مظفر یوسفی باشد، چی دیگرش باشد، خداوند یعنی که در محکمه عادلانه چی سودی عالی باشد، چی پرکرار جنرالی باشد، چی رئیس و ناحیه ها باشد، چی هر نفری که در ظلم این ملت حتی با اشاره با اغماض عین اگر دست داشته باشد، خداوند در محکمه عادلانه در نزد این ملت بشنونشون و شرمنده و روسیاه با حکم‌هایی که لایق اینها هست بدون ظلم محکوم به مجازات شوند. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.